حوزه علمیه قم یه مجله‌ای داشتش به اسم چشم‌انداز. بعد مدیرش اومده بود عکسای رو جلدای کتاب ما رو تو مجلهشون گذاشته بود که دارن ترویج شیطان پرستی میکنن. بعد بهش گفتیم که شما این کتابای ما رو خوندین؟ گفت نه. سلام کرد و گفت من مدیر عامل فلان بانکم. گفتم خب باش. چالش‌های شما برای انتشار کتاب چیه در کشور؟ بگین چه چالش‌هایی نداری؟ اینجوری سوال بهتره. اگر شما هم کپی رایت رو تهیه بکنید، وقتی قاعده کپی رایت در ایران برقرار نیست که خب یه نفر دیگه هم کتابو چاپ میکنه که بدون کپی رایت. وقتی خودم قوانین رو رعایت نکنم چجوری انتظار دارم بقیه قوانین رو رعایت بکنم؟ خب من شروع کردم اصلاح کردن از خودم. فلان ناشر، الان ناشر، فلان مافیا، شما مسئولیت اخلاقی دارید که این کار رو نکنید. این یه مقداری رمانتیکه. ما هی میگیم مردم خود ماییم. من اگه خودم رو تغییر ندم نمیتونم از بقیه انتظار داشته باشم تغییر کنم. این دیگه قشنگ میرسه به نقطه ایدئالی که اون سانسور چی بهش علاقه‌منده، اینکه خودش رو سانسور میکنه. ما در واقع دعاهایی هم میبندیم به فایلمون میفرستیم، میگیم امیدواریم مثلا دست یه بررس خوب بیفته. اون جوونی که داخل ایران سریال میبینه، کتاب میخونه، فیلم میبینه، دیگه به یه سری استانداردها راضی نیست واقعا. من آدم کینه‌ایم. بهترین انتقام موفقیته. در واقع من کینه‌مو با موفقیت نشون میدم. زندگیتون قابلیت این رو داره که ازش یک داستان فانتزی یا در ژانر وحشت تولید بشه؟ خیلی. عنوانش رو چی انتخاب میکردید؟ چندی پیش در فیوز سوم اگر خاطرتون باشه، اگر ما رو دنبال بکنید، با یک ویراستار که فعالیتی هم در حوزه نشر داشتن گفتگو کردم و یکی از محورهایی که بهش پرداختیم و برای خودم جالب بود مسئله سانسور بود، به ویژه سانسور در آثار کودک و نوجوان. بران شدیم که ارتباط بگیریم با مدیر انتشارات تخصصی و کمی عمیق‌تر به این موضوع بپردازیم. به واسطه همین من دعوت کردم از جناب آقای رضا نیکنام، مدیر سه انتشارات و هدایت کننده یک مجموعه بررسی کتاب، که امشب با هم به گفتگو بنشینیم، نه فقط در رابطه با سانسور، در رابطه با حوزه نشر کتاب. سپاس از محبت شما جناب نیکنام، دعوت بنده رو پذیرفتید به ویدیوکست فیوز. من خیلی به اختصار توضیح دادم کمی راجع به حوزه فعالیتتون، که چی شد اصلا به این حوزه علاقه‌مند شدید، از کی شروع شد، چه ژانری رو بیشتر علاقه‌مندید به انتشارش و چه رده سنی. یه مقدار برای مخاطبانمون صحبت بکنین، ارتباط بهتری بگیرن تا ما بریم سراغ سوالات اصلی. درود بر شما. خب خودتون که معرفی کردین دیگه، لازم نیست من اسم و فامیل رو بگم دیگه. من واقعیتش بگم که چطور علاقه منو کشون به این حوزه، نه اینجوری اتفاق نیفتاد. در واقع من یه شرکتی داشتم که البته اصلا هم ارتباطی با نوع رشته دانشگاهیم نداشت. رشته دانشگاهیم روانشناسی بالینی بود، ولی بر حسب اتفاق در واقع این شرکت برشکست شد و بعد از اون من یه مدتی بیکار بودم. سال 74 یکی از دوستان دوره دبیرستانم بهم زنگ زد، گفت ما یه مجوز نشر داریم ولی نیرو نداریم، اگه تو بیکار هستی بیا تو حوزه نشر. بعد گفتم خب من بیکارم ولی مثلا این که من حوزه نشر رو نمیشناسم. گفت بیا بهت یاد میدیم. گفتم باشه دیگه. من وارد در واقع به این صورت کارمند یه نشری شدم. حالا شاید دوست نداشته باشن اسمشو نمیارم. بعد خوشبختانه بعد از 6-7 ماه من تو تقریبا میشه گفت راه افتادم. یه 2 سالی تو اون نشر کار کردم و بعد از 2 سال خب بالاخره حقوق کارمنده میگرفتم و زندگیم نمیگذشت و اومدم بهشون گفتم، پیشنهاد شراکت دادم که مثلا برای اینکه درآمدم بیشتر بشه. خب دوستان قبول نکردن و من در واقع اون موقع دیگه تصمیم گرفتم که سال 76 در واقع مجوز نشر بگیرم که نشر اولمون که به اسم نشر ویدا بود ما سال 76 مجوزشو گرفتیم. سالهای ابتدایی نشر در واقع من کتابای بگم که خیلی تخصصی، یعنی مسیرم رو هنوز پیدا نکرده بودم. کتابهای خوبی ما چاپ کردیم. مثلا اولین کتابی که ما تو نشر ویدا چاپ کردیم یادنامه ابوالحسن صبا بود که
به کوشش آقای علی دهباشی بود. بعد خدمتون عرض کنم غزل‌های عاشقانه شکسپیر، یک کتاب از در واقع زنده یاد احمد رضا احمدی و یک کتاب باز از زنده یاد ابراهیم گلستان به اسم گفته ها رو ما چاپ کردیم. یه مدتی من تجربه کارهای نمایشگاهی در واقع تو همون حین داشتم و اون نمایشگاه ها در واقع منو یه مقداری با بازار کتاب کلن آشنا کرد و تو اون نمایشگاه در واقع یک گپ‌هایی رو تو حوزه ادبیات کودک نوجوان پیدا کردم. بعد دیگه آروم آروم با یه مجموعه در واقع ترسناک به اسم در واقع نایتمر روم من به صورت رسمی وارد حوزه کودک نوجوان شدم و این هی دیگه گسترش پیدا کرد. چرا وحشتناک؟ واقعیتش در واقع بگم بهتون تقریبا یعنی با قطعیت میتونم بگم که نشر ویدا اولین ناشر تخصصی حوزه گمان زن و ابتدا به ساکن حوزه هورور بود، ترسناک بود. یعنی تخصصی ما برای گروه سنی از 10 سال تا 14 سال و بعدش 14 تا 20 و گروه یانگ ادالت ما حوزه ادبیات ترسناک کتاب چاپ کردیم. بعد شاخه‌های فانتزیمون رو گسترش دادیم و در کنارش ادبیات سایفا یا علمی تخیلیمون. فرمودید سال 76 ورود کردید به این حوزه و سال 76 دوران چون فکر می‌کنم 76 رئیس جمهور تغییر کرد دیگه، این دوران هاشمی بود یا دوران آقای خاتمی؟ ما دقیقاً مجوز نشرمون رو دوره آقای خاتمی گرفتیم. یه توضیح در این رابطه هم بدید، چون به ویژه رسانه‌ها، روزنامه‌ها، من اخبارش رو که مطالعه می‌کردم احساس آزادی عمل بیشتری در اون دوره 8 ساله می‌کردن در دوره خاتمی. این نمود بیرونیه، چون ما از بیرون می‌بینیم ماجرا رو. شما به عنوان کسی که در این حوزه مشغول بودید تفاوتی داشت با دوره‌های دیگه یا نه؟ ببینین قبل از آقای خاتمی در واقع آقای میرسلیم در واقع وزیر ارشاد بود. خب من به شخصه خیلی در واقع ارتباط کاری با دوره آقای میرسلیم نداشتم. یعنی اون موقع جز کارمند اون نشر بودم که میرفتم ارشاد، ولی خب اون کتابایی هم که اون نشری که من کار میکردم کتابایی هم نبود که بگم که مثلا خیلی درگیر بشم ببینم سختگیری‌های ارشاد چجوریه. من به نظرم بهتره اینجوری با در واقع تقسیم کنیم، به جای اینکه بگیم دوره 8 ساله آقای خاتمی باید بگیم دوره اول آقای خاتمی با دوره دوم آقای خاتمی. در واقع دوره اول آقای خاتمی خب در واقع وزیر ارشاد آقای مهاجرانی بود. خب اون موقع دیدگاه ایشون در واقع خیلی باز بود، فضا رو خیلی باز کرده بود. حالا غیر از این که خب اگه بخوایم بگیم ممیزی، خیلی آسون شده بود. البته خب مسائل مثل مسائل اروتیک که همیشه بوده، ولی حداقل مسائل سیاسی اجتماعی، حالا کتابایی که اون موقع در میاد خیلی فضا بازتر بود. ولی بعد از دیگه استعفای، حالا دقیقا یادم نیست، استیزایی که آقای مهاجرانی انجام دادن که یک سری یادم میاد فکر کنم دوباره رأی آورد، ولی مجلس که اون موقع تقریبا میشه مجلس پنجم بود خیلی تحت فشار قرار دادن که آخر آقای مهاجرانی رفت و آقای مسجد جامعی اومد. دوره مسجد جامعی فضا یک کم سختگیرانه تر شد، ولی نسبت به گذشته هنوز فضا باز میشه گفت بازتر بودش، ولی از طریق مجلس خیلی تحت فشار قرار میگرفتش آقای مسجد جامعی. یعنی لیستایی از ناشرا از کتابا میرفت و ایشونو هی مرتب میخواستن و بعد جوابگو بود دیگه. مثلا ما هم تو حوزه هورور اون اواخر دوره آقای خاتمی کتابای وحشتی که چاپ میکردیم خب تازگی داشت، ما پیشرو بودیم، ما هم تو بلک لیست بودیم. در واقع اینجوری بود که ما تو دوره آقای خاتمی مجموعه همین نایتمر روم ما در واقع ممنوع چاپ شد و در واقع کلا اجازه ندادن دیگه چاپش کنیم در دوره دوم. بله دوره دوم. و بعد از اون
تو دوره آقای احمدی نژاد در واقع من همین جوری در واقع به خودم یه روز گفتم حالا یه بار دیگه نایتمر روم و در واقع تالار وحشت آلبوم با فارسی گذاشتیم، بفرستم ارشاد. به قول قدیمی ها میگن سنگ مف گنجشک مف. فرستادم و مجوز دوباره گرفت، یعنی بدون هیچ اصلاحی، بدون هیچ چیز خاصی. و ما در واقع مثلا بهتون بگم بازم یه مجموعه دیگه داشتیم به اسم ومپیر دایریز یا خاطرات خوناشام. خب من اینم دوره آقای احمدی نژاد دادم ولی اونم مجوز گرفت. بعد دیگه دوره دوم آقای احمدی نژاد هم دوباره شرایط مثل دوره دوم آقای خاتمی ولی شدت سختگیری‌ها بیشتر شد. و بعد یه کاری که دوره آقای خاتمی باز انجام شد، بودجه‌ای که برای ناشرا تعریف کرده بودن خیلی زیاد، یعنی به روش‌های مختلف در واقع ناشرا رو ازشون حمایت میکرد. از بهتون بگم از خرید کتاب، کاغذ سوبسیددار، وامای با بهره کم، وامای بلاعوض، یعنی اینجور اتفاقا که خیلی از این ناشرایی که الان شما میبینی و من ترجیح میدم اسم نیارم و الان برای خودشون اسم و رسمی در واقع به هم زدن، دوره آقای خاتمی بود در واقع این اتفاق افتاد. علت اینکه جدا کردم اینه که همگنی بود، یعنی من دو دوره رو جدا نکردم از هم این بود که خب اصلا مکتبی که آقای خاتمی اومده بود سر کار توسعه سیاسی بود و خب آزادی اجتماعی اینا یکی از المان‌هاش بود. ورود نمی‌کنم مثلا به دوره آقای رفسنجانی چون ایده سازندگی بود و اصلا وزرای ارشاد ایشون اگه من اشتباه نکنم طیف عجیب و غریبی بود، یعنی از خاتمی تا میرسلیم من ارتباط این دوتا رو هم نمیفهمم ولی همچین وزرای ارشادی داشت. فکر میکنید دلیلی داره که معمولا توی دوره های دوم فشار بیشتر میشه؟ من فکر میکنم بهتر اینجوری نگاه کنیم بگیم رئیس جمهورامون تو دورهای اول بلند پروازی میکنن، بعد وقتی وارد سیستم اجرایی میشن با واقعیت‌های سختی روبرو میشن و صفر میخورن زمین و عملا در واقع تسلیم میشن، یعنی بر اساس فشارهایی که من بگم از طریق دولت‌های پنهان اتفاق میفته تسلیم اون شرایط میشن. فرمودید ژانر وحشت رو شما برای اولین بار ورود کرده بودید در کشور بهش. برام عجیبه چی باعث شد که شما به ژانر وحشت علاقه‌مند شید؟ چون دیگه این حوزه تخصصی خودتون بود دیگه، حالا به هر دلیل وارد انتشارات شدید این حوزه رو پی گرفتید برای نشر. آیا تأثیرش روی خوانندگانش چیه؟ یعنی اصلا چی شما رو کشید به این سمت که ژانر وحشت رو بابش رو باز بکنید در انتشاراتتون؟ تو همزمان که نشر ویدا رو داشتم با انجمن فرهنگی ناشران کتاب کودک و نوجوان بخش نمایشگاهیش من مدیر اون بخش بودم و نمایشگاهی کتاب حالا تو تهران، تو پارک‌ها، تو مراکز استان به بهانه‌های مختلف ما نمایشگاه برگزار می‌کردیم و من از ناشرای انجمن کتاب می‌گرفتم، بسته‌بندی می‌کردیم، نیرو پرورش می‌دادیم، می‌فرستادیم شهرهای دیگه، می‌فرستادیمشون تو پارک‌ها و این نمایشگاه برگزار می‌شد. بعد یه روزی یکی از دوستان عزیزی که در واقع مدیر فروشگاه شهر کتاب مرکزی بود، آقای گلابی، دوستانه به من گفتش که من میخوام یه نمایشگاه تخصصی برای ناشرا و مترجما برگزار کنم. گفت رضا اگه میخوای بیا بریم تو انبار، بچه ها دارن لیست میکنن، در واقع اینا رو کتابا رو ببین، کتاباتو انتخاب کن، من فقط از تو انبار نمیتونم بهت بدم، بریم تو نمایشگاه که شروع شد بیا اون کتابا رو اونجا بردار. گفتم باشه. بعد رفتم و این مجموعه در واقع نایتمر روم که یه نویسنده امریکایی بود خیلی برای من جذاب بود و یه سری کتابای دیگه حالا مثلا پشت سرم هم تو قفسه هستش. بعد اینا آقای گلابی از هر کتابی 3 نسخه آورده بود از انگلیس و نمایشگاه روزی که شروع شد در واقع من 1 ساعت زودتر خودم رسوندم. در که باز کردن جمعیت کسی نبوده حالا میگم در باز شد یعنی که مثلا هیچکی تقریبا مثلا زور ممکن بود 1 نفر من تمام اون کتابایی که انتخاب کردم 3 نسخه هاشو جمع کردم. بعد این دوستانی که تو اونجا تو نمایشگاه بودن گفتن چرا 3 نسخه؟ خب 1 نسخه. گفتم نه نمیخوام هیچکی ببینه کتابایی که من خریدم. بعد دیگه هیچی دیگه اومدم نایتمر رومو در واقع ما ترجمه کردیم
و تو اولین نمایشگاهی که حالا حدوداً سالش رو یادم نمیاد، حدودای فکر کنم 80 این موقع، 81 این موقع بود، ما در واقع من تو نمایشگاه کتاب که اون موقع تو خیابون سئول بود این مجموعه رو اونجا عرضه کردم برای اولین بار و اتفاقای خیلی جذابی هم اونجا افتاد برام. واکنش مخاطبان ژانر وحشت چی؟ علاقه‌مندن به این حوزه؟ ببینیم من بهتون میگم دیگه، ما اون خلایی که من و گپی که تو این حوزه بود، ما خب اومدیم تو نمایشگاه کتاب غرفه آراییمون هم غرفه آرایی وحشت انجام دادیم و ما 10 جلد از این مجموعه که 15 جلد بود به نمایشگاه رسونده بودیم. بعد من براش ساک دستی طراحی کرده بودم، تیشرت که آرم نایتمر روم روی تیشرت بود، لیبل پشت شیشه ماشین داده بودم چاپ کرده بودم، کارت پستال و پوستر و این یه پک شده بود. باورتون نمیشه ما تو نمایشگاه نمیرسیدیم، انقدر سرمون شلوغ بود، یه غرفه 9 متری که برش 3 متر بود، ما نمیرسیدیم این کتابا رو 10 تا رو بچینیم تو اون ساک دستیه، تیشرت هم بذاریم توش. یعنی اون موقع هم که کارتخون اینا نبود. بعد مثلا بدون اغراق بهتون بگم 7-8 پشت آدم وایستاده بودن و پولا رو گوله میکردن، میگفتن یه دوره برای ما بده. بعد ما میگفتیم اون کتابا رو بفرست. با اون یکی میگفتیم مثلا علی مثلا تیشرت رو براش پرت کن. مثلا اینجوری ما کتاب میتونستیم در واقع بدیم به آدم که من بهتون بگم 3000 دوره از این کتاب چاپ کرده بودم. در واقع ما 3000 دوره رو تو نمایشگاه فروختیم. 3000 دوره از یه مجموعه ترسناک 10 جلدی. البته خب تبعات زیادی داشت. دوستان ناشره که خیلی در واقع حس حسادت میکردن رفتن برای ما زدن و غرفه ما رو یه روز تعطیل کردن و در حالی که آقای کیایان که اون موقع مدیر در واقع کمیته انضباطی بود به من گفت نیکنام من هیچ دلیلی برای تعطیل کردن غرفه تو ندارم، تو تمام در واقع قواعد و قوانین در واقع نمایشگاه رو رعایت کردی. به غیر از این که کتاب احتمالاً پرت میکردین نه؟ دقیقاً. ولی خب یه روز غرفه ما رو تعطیل کردن و بعد اومدن گفتن نه بعد همه اینا رو بکنین بعد ما اجازه بدیم بهتون غرفتون باز بشه. ما هم دیگه غرفه رو لختش کردیم، هرچی در واقع غرفه آرایی داشتیم کندیم تا اینا اجازه دادن ولی خب بازم بعد از نمایشگاه باز تبعات داشت. بهتون بگم حوزه علمیه قم یه مجله‌ای داشتش به اسم چشمانداز. بعد مدیرش اومده بود عکسای رو جلدای کتاب ما رو تو مجلهشون گذاشته بود، گفته بود ناشرایی دارن دیگه میان تو نمایشگاه. یکی از اون فشارها مثلا اینجوری بود دیگه که دارن ترویج شیطان پرستی میکنن، که یعنی من خودم واقعا تو زمان خودش خیلی ترسیدم. گفتم شیطان پرستی در واقع حکمش ارتداده، در واقع یعنی چی؟ بعد خوشبختانه مترجم ما قومی بود و پاشاد یه روزی با هم دیگه رفتیم اونجا پیش همین مدیرش که یه آقای معممی بود. بعد بهش گفتیم که شما این کتابای ما رو خوندین؟ گفت نه. گفتم خب برای چی اومدین گفتین حکم در واقع شیطان پرستی؟ گفتن خب رو جلداتون اینجوریه. گفتم خب ما مخاطبمون نوجوونه، این مخاطب ما این رو جلد رو میپسنده. بعد تمام داستان، حالا میگم رشته من دانش روانشناسیه، بهش گفتم که تمام داستان لایه های زیر داستان داره به یه نوجوان داره مثلا تو هر کتابش، مثلا یه کتابش بود دختر سایه، یه ابرقهرمانی بود دختری بود که مثلا شبا میرفت به مردم کمک میکرد، ولی یه روز اومد اون لباس رو انداخت دور. ولی یعنی اومد گفت من اگه قرار باشه کمک کنم به آدما در واقع باید مثل یه انسان معمولی باشم. یعنی زدودن سوپر هیرو رو در واقع تو ذهن نوجوان که دنبال قهرمان نباید باشی، باید خودت باشی. یا مثلا یه پسری، دوباره یه کتاب دیگه بود کمد شماره 13، بعد یه پسری بود که خرافه پرست بود، مثلا همیشه باید از خونه که می اومد بیرون پنجه خرگوش تو جیبش بود. بعد مسابقه بسکتبال داشت، حتما باید یه پیرنی که دیگه نخنما شده بود میپوشید، میگفت من بدون اگه این پیرن رو نپوشم مثلا تو اون مسابقه میبازم. بعد ولی یه جایی رسید که نه، اونا نیست که به این
نوجوان داره کمک میکنه. باید یاد بگیره اعتماد به نفسش رو درست کنه و متکی نشه به اعتقاداتی که پایه و اساس نداره. من اینا رو براش توضیح دادم، گفت اینجوریه. بعد دیگه مثلا شماره بعدی اومد یه عذرخواهی گذاشت و گفتش که نه ما اشتباه کردیم، نه اینجوری نبوده، خوشبختانه به خیر گذاشتش. خوبه قومی بودیشون که تونست لابی بکنه مسئله رو حل بکنه. علت این که من این سوال پرسیدم که چرا اصلا ورود کردید به ژانر وحشت، میدونم که این خلأ بود و خب شما استفاده که با موفقیت آمیز هم بود این موضوع برای شما. قابل درک برام این دوره های 10 جلدی کتاب فروختنش مصیبت جدا، یعنی اینکه شما 3000 دوره رو فروختین موفقیت عجیبی به حساب میاد. ولی دلیل اینکه این سوال رو پرسیدم اینه که کلا ادبیات یا سینمای ژانر وحشت موافقان و مخالفانی داره. و اتفاقا چون شما رشته تحصیلتون هم روانشناسی بوده، اتفاقا بهتر میتونیم تلاقیش بدیم با هم. منتقدان این حوزه میگن که این میتونه باعث در حقیقت افزایش اضطراب بشه، به ویژه در کودکان کابوس شبانه ایجاد بکنه، میتونه تشدید ترس‌های غیر منطقی ایجاد بکنه، چون خب فضا ممکنه تخیلی باشه و به عنوان مثال مسائل فراطبیعی توش مطرح بشه. این ممکنه باعث شه که اون کودک یا نوجوان اگر ترس هایی داشته باشه، به عنوان مثال ترس از تنهایی، ترس از تاریکی، ممکنه اینها رو تشدید بکنه. و یکی از مسائلی که بهش میپردازن منتقدان حساسیت زدایی نسبت به خشونته. یعنی از اون سنین وقتی که ژانر وحشت رو میخونن ممکنه براشون حساسیت زدایی بشه. ولی دیگرش افت اساساً کارکرد روانیه. اینا انتقاداتیه که بهش وارد میشه. البته خب نقدهای مثبتی رو هم داره که اتفاقاً از جنبه دیگه بهش نگاه میکنن، نه میتونه اتفاقاً باعث کاهش اضطراب و استرس هم بشه، چون شخصیت ممکنه تو اون کتاب و تو اون ژانر با ترساش مواجه بشه و اون قهرمان داستان، اون کاراکتر اصلی داستان ببینه که او چه میکنه، چگونه با این ترس ها مبارزه میکنه. ممکنه خلاقیت و کنجکاوی رو تحریک بکنه، ممکنه تخلیه هیجانی بکنه. نگاه شما به این نقدهای مثبت و منفی به ژانر وحشت چیه؟ ببینین، من حالا غیر از رشته حالا دانشگاهیم، در کنارش تجربه‌ام در واقع مواجهه با در واقع خود نوجوان‌ها و والدین اینا، ما هر سال تو نمایشگاه برخوردهای خیلی زیادی داشتیم. برخورد یعنی این که منظورم تجربه است و خیلی اوقات خانواده ها می اومدن به من میگفتن که در واقع اینا باعث نمیشه بچه ما شبا به ترس خوابش نبره. بعد واقعیتش اینه که تمام این سالها من یک دونه برای نمونه سراغ ندارم که مثلا یه پدری یا یک مادری بیاد به من اعتراض کنه تو نمایشگاه بگه بچه من کتاب شما رو خونده و شبا کابوس میبینه. شما دارین میگین روی نوجوان چه تأثیری داره میذاره. ما داریم در رابطه با یه شخصی صحبت میکنیم که شکلگیری شخصیتش، حالا چه از جنبه روانکاور بخوایم به نگاه کنیم یا از جنبه در واقع اونایی که رفتارشناسن، اونایی که شناخت درمانگرن، نوجوان دیگه شخصیتش شکل گرفته. نمیتونیم بگیم با یک کتاب یا یک فیلم ترسناک ما تو وجودش ترس رو ایجاد میکنیم یا ترس تو وجودش بوده و این کتاب ممکنه یک کم باعث بشه که این بروز پیدا کنه. اما میگم من بر اساس تجربه‌ای که تو تمام این سالها داشتم، کسی نیامد واقعا معترض بشه که من بچم کتاب شما رو خونده دیگه از ترسش نمیره تو اتاقش، از ترس شبا میخواد بخوابه چراغو باید حتما روشن بذاره. یعنی من یه نمونه هم ندیدم. خب من بر اساس تجربه خودم بهشون میگفتم که یه همچین اتفاقی نمیفته. از یک طرف در واقع این نوع کتاب ها با توجه به هورمون های فیزیکی که توی نوجوان، هورمون های مختلفی که داره ترشح میکنه، تازه باعث تلطیف به نظر من میشه. یعنی اون هیجان هایی که وجود داره با کتاب در واقع تخلیه میشه. یه نوجوان با یه تخلیه پازیتیو، با یه تخلیه مثبت در واقع.
من صرفا نقدهای مثبت و منفی رو مطرح کردم، چون هم عرض کردم نقدهای مثبت هست. اتفاقا به این موضوع خیلی اشاره شده که تخلیه هیجان میکنه، تخلیه استرس میکنه برای برخی، و نقدهای منفی هم دیده بودم که من خواستم فقط بیان بکنم. مثلا تجربه شما این بوده که مواجه نشدید با در حقیقت عدم رضایت. البته این یه بایسی هم داره، چون یکی از تکنیکایی که به عنوان مثال داروسازها استفاده میکنن همیشه درصد موفقیت داروشون رو بیان میکنن و این بایس داره. اگه دقیق آدم بخواد بره نگاه بکنه که آیا این درصد موفقیت دقیق هست یا نه، نباید به این نگاه بکنه که چند درصد این دارو رو خوردن و بهبود پیدا کردن. باید نگاه بکنه که چند درصد این دارو رو خوردن و بهبود پیدا نکردن، چند درصد بدون خوردن این دارو بهبود پیدا کردن و چند درصد بدون خوردن این دارو بهبود پیدا نکردن. بنابراین ممکنه تجربه کامل نباشه، ولی خب سالیان درازی مشغول در حقیقت چاپ اینجان هستید و قابل اعتماد این مسئله‌ای که ذکر میکنید. و قطعا درست میگین. خب من واسه تجربه خودم میگم، اون چیزی که باید به منتج بشه به نتایج در واقع علمی که بتونین شما ازش استفاده کنین، خب نیاز به فضای کنترل شده داره. مثلا 2 تا تیم آزمایشی باشه که یه تیم کتابو بخونه، یه تیم نخونه، بعد خوابه های اینا رو کنترل کرد، انرژی هاشون رو کنترل کرد. من برسه تجربه دارم میگم تو حوزه نشر در واقع این اتفاق افتاده. با اصلا خیلی قطعیت نمیگم دوگانه است این جناب نیکنام، خیلی دوگانه است. و اینکه بله اون میزان از حساسیت اگر یه همچین ماجرایی بود، اصلا ساختار بین‌المللی هم مواجه میشد با این موضوع که منتشر نشه، چه در سینما و چه در کتاب. همه سر حول یک محور با هم توافق دارن. اینکه ترس کنترل شده در کتاب یا در سینما میتونه از جهاتی حتی مفید هم باشه. من از اینها گذر میکنم، میخوام برسم به اصل ماجرامون که اتفاقا جذاب میشه. چالش های شما برای انتشار کتاب چیه در کشور؟ بگین چه چالش هایی نداری؟ اینجوری سوال بهتره. میتونید سلبی صحبت بکنید. چون چکلیستی که بذارم جلوتون همشون تیک میخوره. یعنی در واقع نابسامانی و بی‌ثباتی و همه اینها برای ما چالشه. یعنی از لحظه‌ای که حالا مخصوصا ما تو نشر کنارمون که نشر دوم منه، من اونجا تمام کارا رو با کپی رایت کار میکنیم. از اون لحظه‌ای که کتاب رو انتخاب میکنیم، میریم ریویوهاشو میخونیم، بعد درخواست کپی رایت میکنیم، بعد کپی رایت رو میخریم میاری، بعد میبینی که مثلا درست ریویو ها رو رفتیم خوندیم، ولی بعد یه دفعه میبینید داستان بر اساس فضایی که تو فضای در واقع ترند جهانیه با ترندی که تو ایران هست متفاوته، یا یه خط قرمزایی تو اون کتابا هستش که در واقع ما مجبور میشیم که در واقع بخشای زیاد اون کتاب رو بگیم حذفش کنیم، و وقتی میبینیم مثلا ساختار کتاب به هم میرسه مثلا کتاب رو میذاریمش کنار. این اولین چالش بزرگ ماست. دومین بخوام بگم که همینجوری بریم جلو، تقریبا میشه گفت کسی نیستش که بیاد تو این حوزه سرمایه گذاری کنه. میدونین در واقع حوزه‌ایه که بسیار ضعیف گردش سرمایه‌ای که توش اتفاق میفته و به تبع این پایین بودن گردش سرمایه در واقع سرمایه گذارا رو ترغیب نمی‌کنه وارد این حوزه بشن و مجبوریم ما با چنگ و دندون در واقع کارمون رو پیش ببریم. سیستم بانکی ما هم که اصلاً هیچ آیین‌نامه و در واقع فرمی برای ارتباط با صنعت نشر نداره، یعنی اصلا بیگانن، یعنی اصلا نمیدونن صنعت نشر چیه. در واقع مثلا من یک بار، حالا اسم بانکشو نمیارم، با مدیر عامل کلی یکی از این بانک ها تو همین نمایشگاه یه دفعه من پشت یکی از این آبر بانک ها داشتم کارم که تموم شد، برگشتم گفتش که سلام کرد و گفت من مدیر عامل فلان بانکم. گفتم خب باش. گفتش که ما اگه بخوایم به شما ناشرا کمک کنیم باید چیکار کنیم؟ گفتم اولین قدم اینه که بیان یاد بگیریم بفهمیم حوزه نشر در واقع سیستمش چجوریه. گفتم من میرم بانک تقاضای وام میکنم، میگه باشه. بعد میریم مثلا با 1000 بدبختی میگن نه چون شما مجوزتون
از ارشاده اولا اعتبار نداری، شما شخص حقوقی نیستی، شخص حقیقیین، پس ما نمیتونیم به شما خیلی وام بدیم. اگه بخوایم وام بدیم باید سند ملکی بیارین. اما اگه من ملک داشتم که نیاز نداشتم بیام از شما وام بگیرم. بعدش این که حالا وام با همه دردسر و مشکلاتش فرض کنین گرفتیم، بعد از همون ماه اول میگم باید پرداخت داشته باشیم. میگم که شما وقتی میگم صنعت نشر رو نمیشناسیم برای همینه، یعنی من وقتی که اگه الان نقطه صفر تصمیم بگیرم که یک کتاب رو چاپ کنم، تا کتاب ترجمه بشه حداقل 3 ماه تا 4 ماه طول میکشه کتاب ترجمهش دست من برسه. بعد 1 ماه طول میکشه تا ویرایش و نمونه خوانی و صفحه آراییش انجام میشه. همه این کارو که کردیم میشه 5 ماه 6 ماه. میدیم ارشاد 1 ماه 2 ماه طول میکشه جواب ارشاد بیاد، میشه 7 ماه 8 ماه. بعد کتاب بره چاپ بشه 1 ماه هم طول میشه حداقل. یعنی ما تمام کارهایی که انجام بدیم بین 10 تا 12 ماه میانگین زمان میبره محصول من بیاد بیرون. ولی در حالی که من وام 1 ساله گرفتم، موقعی که کتاب من میاد بیرون من همه قسطامو پرداخت کردم. گفتم این چه کمکیه به صنعت؟ شما باید یه رستی در واقع برای این صنعت نشر تعریف داشته باشین. تازه با توجه به بقیه‌اش حالا قصه داریم. بازم کتابو میدی مرکز پخش، میگه هرچی من آخر ماه فروختم چکشو بهت میدم. میگم باشه. چکشو میری میگیری آخر ماه، حالا برای اینکه برگ چه کمتر مصرف کنن 1 ماه در میون به ما. بعد مثال میزنم عینی واقعیش، من تیر ماه یکی از این پخشی ها به من چک داده برای اسفند 1403، یعنی 9 ماه بعد. خب یعنی من اگه همون روزی که کتاب از صحافی میاد همش هم بفروشم، اون 12 ماه و این 9 ماه میشه چقدر؟ یعنی 21 ماه طول میکشه اصل اون سرمایه و سود برای من برگرده. بعد بانک در واقع وقتی در واقع وامو به من میده که شما به خاک سیاه نشستین دیگه، عملاً اون موقع میدن تازه ما وام رو. همه نوع خاکا رو در واقع تجربه کردیم، سیاه و قرمز و زرد و ما رنگین کمانی از خاکا رو بر سرمون میزنیم تو این کار. بعد چی میشه؟ پس این همه ما انتشارات داریم. من با جناب آقای اندلیبی که صحبت میکردم، گفتگو کردم در فیوز سوم، ایشون هم اذعان داشت که ما چرا این همه نشر داریم؟ اگه اینا درآمدش، یعنی اینقدر چالش برانگیز درآمدزایی انتشارات، چجوری ما این همه نشر داریم؟ ببینین خب ما الان اگه قرار باشه نگاه کنیم الان که نمیتونیم بگیم الان چقدر نشر داریم. اینکه چقدر الان نشر داریم باید برگردیم به عقب، برگردیم به نظر من بهتره برگردیم به سال 84 به اینور، یعنی دوره‌های اول و دوم آقای احمدی نژاد، دوره‌هایی که رانت‌های خیلی خیلی زیادی به در واقع یه سری عزیزان دادن و این باعث شروع به رشد در واقع بهتون بگم، شاید بگم کلمه ای نمیدونم چی بگم، وحشیانه مجوز گرفتن کسایی که در واقع از این رانته میخواستن استفاده کنن. حالا قصه خود من همین جوریه. من کارمند یه نشری بودم، بعد از یه مدتی اومدم در واقع ناشر شدم. نمیتونم در واقع ایراد بگیرم، ولی خیلی آدمایی بودن که در واقع در حد واقعا بی سواد در واقع کارگر یه پخش بودن، کارگر یه انتشارات بودن. بعد اومدن با چه میدونم مدرک تحصیلی دختر خاله‌شون، خواهرشون، برادرشون مجوز نشر گرفتن و در واقع تولیدی که داره اتفاق میفته از نظر کمی یه دفعه رشد در واقع سرسام‌آوری پیدا کرد، ولی رشد کیفی متاسفانه بسیار افت کرده. یعنی الان میگیم این همه ناشر هست، ولی اگه بخوایم بدون اغراق بگم ناشرایی که واقعا دارن درست کار میکنن، به نظر من 100 تا ناشر بیشتر نیستش که تو این در واقع سرزمین دارن درست کار میکنن. نه خیلی با اغماض بگم 100 تا ناشر. یعنی اون زمانی که فرمودید در دوره احمدی نژاد یه رانتی تخصیص داده شد،
ترویج یک نوع نگاه خاص رو میکردن در انتشارات هایی که مجوز میگرفتن؟ نه، در واقع به هر کی میرستن مجوز میدادن دیگه. طرف در واقع میرفت چه میدونم یه کتاب چجوری کتاب چاپ کنین رو میخون، مثلا امتحانا خیلی شل خیلی الکی گرفته میشد در واقع. یعنی استانداردها لولش اومده بود پایین‌تر برای کسی که استانداردها میخواد. کیفی نبودش و استانداردها جوری بود که خیلی آدما راحت میتونستن دور بزنن و مجوز نشر بگیرن دیگه. بعدش هم ماشاءالله دیگه شما نگاه کن دیگه، انواع مختلف قرآن، انواع مختلف حافظ، سعدی، شاهنامه، مولوی، در واقع همینا هم کتابا رو هم گیر می آوردن چاپ میکردن، مجوزشون سال به سال تمدید میکردن و ادامه میدادن. ولی مثلا ما 2 سال طول میکشید تا به 10 جلد کتابم برسیم. فرمودید یکی از انتشارات شما کپی رایت تهیه میکنه برای کتاب. چه جوری؟ یعنی اصلا نه اینکه چه جوری تهیه میکنید یه مسئله است بهش میپردازیم، ولی اصلا شوخی کپی رایت تو ایران، اگر شما هم کپی رایت رو تهیه بکنید وقتی قاعده کپی رایت در ایران برقرار نیست که خب یه نفر دیگه هم کتابو چاپ میکنه که بدون کپی رایت. ببینید اولا 2 تا نشرای من در واقع کامل یعنی بدون استثنا، یکی نشر کناره و نشر سوممون نشر کرانه که ما همه کاراشون و ترجمه رو با کپی رایت انجام میدیم. خب ما هم در واقع 3-4 سال پیش که این 2 تا نشر رو شروع کردیم به کار کردن، ابتدا به ساکن سختی‌های خودمون رو داشتیم، اما بعد از خرید 1-2 تا کپی رایت در واقع برخورد ایجنت های خارجی، ناشرهای خارجی اصلا با ما زمین تا آسمون متفاوت شد. یعنی مثلا فرض کنید سال 2020 ما یک کتاب کپی رایتش رو میخواستیم بخریم، ایجنتش دفترش آمستردام بود. وقتی براش اینوایس پرداختی رو براش ارسال کردیم، گفت تو جواب در واقع ایمیل ما اولا تشکر کرد، بعدش گفتش که شنیدیم از ناشرای نیویورکی هم کتاب میخرین. بعد ما گفتیم شما از کجا میدونین؟ گفت نه اسم نشرتون پیچیده که در واقع یه ناشر ایرانی داره همه کاراشو با کپی رایت چاپ میکنه. خب این واقعا از نظر حسی برای من خیلی ارزشمنده. یا باز یه نمونه دیگه بهتون بگم، ما یک کپی رایت یکی از این نویسنده‌های آمریکایی و ویکتوری شواب رو خریدیم، در واقع اونو فکر کنم 2019 خریدیم. بعد یه چند ماه بعد دوباره همون ایجنته برای من یه ایمیلی فرستاد و یه فایلی اتچ شده بود بهش. بعد من دیدم که یه کتاب دیگه از ویکتوری شوابه که تا حالا نشنیده بودم. بعد بهشون با تو متن ایمیل هم نوشته بودن که ما قراره مثلا فوریه 2020 این کار خانم ویکتوری شواب رو ما چاپش کنیم، حالا ما کییم؟ مثلا مارس 2019. بعد گفتم که خب ما که این کتابو که هنوز قراردادی با شما نداریم، پولی هم بهتون پرداخت نکردیم. گفت نه شما وقتی یه کتابو خریدیم ما اعتماد کردیم بهتون و میدونیم که کتابو در واقع بدون کپی رایت چاپ نمی‌کنین و ما دوست داریم در واقع همزمان با چند تا زبانی که تو دنیا چاپ میشه زبان پارسی هم در واقع همزمان چاپ بشه، که البته ما نتونستیم به موقع کتابو برسونیم و در واقع نشد دیگه با اون آرزوشون اونا رو برسونیم خودمون. شاید از منظر یک ناشر بین المللی فرود اومدن انسان به مریخ ممکنتر از این باشه که تو ایران یکی با کپی رایت کتاب تهیه بکنه و منتشر بکنه. و بس سوال من اینه که چطور میشه؟ یعنی شما با این چالش چطور مواجه میشید؟ شما یه هزینه ای رو میدید که تو ایران انجام نمیشده. یعنی من تا سابقه ندیده بودم. خیلی کار جذابیه که میکنه. امیدوارم این فرهنگ سازی بشه واقعا، نه فقط تو حوزه کتاب، موسیقی همینطور و قص الهازا. ولی وقتی شما یک اثر رو خریداری میکنید، حق نشرش رو، کپی رایتش رو میخرید و داخل ایران منتشرش میکنید، ترجمهش میکنید، سوالم اینه که وقتی داخل ایران ما قاعده کپی رایت برای ترجمه کتاب‌های خارجی نداریم، خب اگر یه نشر دیگه بیاد همون کتابی که شما کپی رایتش رو دارید رو منتشر بکنه بدون اینکه کپی رایتش رو داشته باشه، شما چیکار دقیقاً میتونید بکنید؟
من اول در واقع پیرو سوال قبلیتون یه توضیح بدم که خب یکی از کارهایی که در واقع ناشر باید انجام بده فرهنگ سازیه دیگه. خب اگه قرار باشه من خودم رو اصلاح نکنم، خودم رو تربیت نکنم، چجوری میتونم آدمای دیگر رو تربیت کنم؟ وقتی خودم قوانین رو رعایت نکنم چجوری انتظار دارم بقیه قوانین رو رعایت بکنم؟ خب من شروع کردم اصلاح کردن از خودم. در واقع گفتم تو نشرهای جدیدم حداقل این کار رو انجام میدم. خب این میشه یه نوع فرهنگ سازی. بله زمان میبره، شاید یه نسلم طول بکشه، اما برای من مهم نیست. برای من مهم اینه که آدما حتی بدونن که یه چیزی به اسم کپی رایت وجود داره. ما خیلی کسا نمیدونن، یعنی منظورم مخاطبا نمیدونن اصلا یه همچین حقی وجود داره. یه کنوانسیون برن وجود داره. ما تو سازمان تجارت جهانی گات عضوش نیستیم که یکی از کنوانسیون برنه که حق کپی رایته. خب اینا میشه آموزش دیگه، اینا میشه فرهنگ سازی. بعد برای سوال دومتون که داریم میپرسیم، بله این اتفاق برای یکی از کتابای ما هم افتاد. یعنی ما 1400 کتاب عمارت رصدخانه رو چاپ کردیم با کپی رایت، با یه ترجمه بسیار خوب که حتی در واقع کتاب برگزیده ترجمه سال شد. اما دقیقاً پارسال نشر چشمه اومد، در واقع البته خبرش خیلی زودتر به ما رسید که داره عمارت رصدخانه رو چاپ میکنه. ببخشید من اسم میبرم چون واقعی یعنی از یه ناشر قدیمی انتظار نداشتم همچین حرکتی انجام بده و من زنگ زدم حتی به خود آقای کیایان و بهش گفتم که آقای کیایان تا همینجا هر چقدر هم هزینه کردین من میپردازم، در واقع کتابو چاپ نکنین، ما کپی رایتش هم خریدیم. خب جواب آقای کیایان که در واقع یکی از آدمای با سابقه این حوزه فرهنگه به من میگه که ما که قانون کپی رایت نداریم. بعد من گفتم قانون کپی رایت نداریم ولی اخلاق حرفه‌ای که داریم. بعد توضیح اضافه بعدیش اینه که ما فن خودمون رو داریم، شما مخاطبای خودتون رو داریم. گفتم آقای کیایان مخاطب کنار که یه نشر نوپاست، شما با مخاطب نشر چشمه که چند دهه از فعالیت میکنین یکی میکنین؟ بعد دیگه بعدیش دیگه واقعا مسخره تر از اون بود. گفتش خب مترجمش آرزو داره کتابش چاپ شه. که من گفتم ما تو این دشت در واقع قلبمون هزاران آرزوی مرده رو خاک کردیم، این یه دونه هم روش هیچ اتفاقی نمیفته. و در نهایت نپذیرفتن و کتابو با یه ترجمه بد و تعداد نزدیک 100 صفحه کمتر چاپ کردن. یعنی 100 صفحه کتاب نیست. خب اون مخاطبی که داره این کتابو میخره نمیگه این 100 صفحه آسیب به ساختار داستان نزده؟ چه اتفاقی افتاده؟ 100 صفحه حدودا 1/5 اون کتاب میشه اگه اشتباه نکنم. بله کتاب حدودا 500 صفحه است و اینا با 390 صفحه 400 صفحه چاپش کردن. قاعدتا شما، حالا من به تعداد صفحات بیشتر و ممکنه کوالیتی چاپ و اینا کار ندارم، قاعدتا شما چون یک هزینه‌ای برای خرید کپی رایتش کردید، برای فروش این کتاب هم یک عددی باید تعیین کنید که توجیه اقتصادی داشته باشه. و خب کسی که این کتاب رو کپی رایتش رو تهیه نکرده و به این قاعده هم پایبند نیست، علاوه بر این که میتونه اون کتاب رو منتشر بکنه و این هزینه رو نپردازه، یک امتیاز دیگه هم برای خودش در نظر میگیره، اینکه قطعاً میتونه قیمت نهایی کتابش از شما کمتر باشه و این رو فروشش تاثیرگذاره. خب بله الان همین اتفاق افتاده دیگه. حالا اون چیزی که خود چشمه من تو سایتش میبینم کتاب عمارت رصدخانه به چاپ 4 رسیده، قیمتش هم ما 559,000 تومانه، مال اونا 390 تومن یا همچین چیزیه. خب خیلی مشتریا در واقع این تفاوت رو حس که نمی‌کنن، آشنا نیستن، که نمیدونن این تفاوت قیمت تو تعداد صفحه است و نمیدونن در واقع چه میدونم کیفیت ترجمه ما با ترجمه اونا زمین تا آسمون متفاوته. نمیدونن که ما کپی رایت کتابو خریدیم. و تازه من اینقدر حساسیت رو تولید این کتابای نشر کنار دارم که مثال براتون میزنم. ما نسخه کتاب که چاپ شد، ادوارد کری به ما پیام داد که میشه یه نسخه رو برای من بفرستین امریکا. من در واقع اتفاقا ترکیه بودم، با خودم هم مخصوصا البته برده بودم چون قبلش میدونستم. اونجا پست کردیم براش رفت.
بعد ادوارد کری کتابو دیده بود، یعنی کف، به قول این کف بازاریا کف کرده بود، برداشته بود کتاب و برده بود دفتر نشرشون آمریکا، گفته بود بیاین از ناشر ایرانی یاد بگیریم ببینین چجوری کتاب منو چاپ کرد. یعنی انقدر ما با کیفیت کتاب و کار کردیم. این اتفاقه و اون چالش هایی که دارین میگین، یه سری چالش ها همیناست که خود ناشرا بلا سر همدیگه دارن میارن تا یه کتابی پرفروش میشه با یه ترجمه‌ای که دست میبرن توش بدون که ترجمه کنن، در واقع یه سری کلمات رو جابجا میکنن و اون کتاب رو با یه طراحی صف‌آرایی بدون ویرایش افتضاح دارن کار میکنن. و واقعا بهتون بگم این یکی از بزرگترین چالش های ما تو این، یعنی از یه طرف دوست داریم کتابمون به چاپ بعدی برسه، از یه طرف چالش اینو داریم که ای بابا این کتاب رو خوب فروخت، حالا کاغذی که اون موقع برای اون مثلا خریدیم 800,000 تومان، حالا باید 1,600,000 پولش رو بدیم. یعنی ما توی منگنه قرار گرفتیم که دوست داریم کتابمون بفروشه و دوست داریم کتابمون نفروشه. کتابمون که خیلی پرفروش بشه که ماشاءالله دستفروشای انقلاب میرن کپیشو قشنگ چاپ میکنن، خیلی راحت میان بازار عرضه میکنن بدون اینکه آب از آب تکون بخوره. ببخشید مثال بزنم، نشر آمود دیده بود دستفروشای انقلاب همه دارن کتاباشو افست کردن دارن قاچاقی میفروشن، رفته بود اعتراض گرفته بودن، انقدر زده بودنش دستش هم شکسته بودن راهی بیمارستانش کردن. فکر کنین ما با چه مافیایی طرفیم. سوالم اینه که من قبول دارم صحبت شما رو، این که کسی تو این حوزه وقتی فعالیت میکنه به هر حال قدم در ترویج فرهنگ گذاشته، بنابراین مسئولیت اجتماعیش این هست که کمی قدمش رو به جلو باشه دیگه، پسرفت نکنه، بنابراین فرهنگ سازی بکنه. اینو من قبول دارم، ولی اینو هم شما از من قبول کنید که صرفا اگر ما بخوایم این مدلی نگاه بکنیم که شما فلان ناشر، الان ناشر، فلان مافیا، شما مسئولیت اخلاقی دارید که این کار رو نکنید، این یه مقداری رمانتیکه. باید قانون براش تصویب بشه. چه فرایندی باید طی کرد برای اینکه بالاخره این مسئله کپی رایت توی کشور جا بیفته؟ یعنی اتفاقاتی که توی کشور ما میفته، چه در حوزه موسیقی چه در حوزه سینما، اگه یعنی این فرمونی که داخل کشور ما چیزی رو دانلود میکنیم، چیزی رو کپی میکنیم، این جای دیگه اتفاق بیفته، اگه جایی باشه که سفت و سخت به این مسائل پلیس میفته دومین شما ممکنه بری زندان به خاطر همچین کاری. یعنی روندی که ما داخل ایران طی میکنیم به عنوان یک شهروند، یعنی یک شهروند عادی ممکنه وقتی هنرمند محبوبش یه قطعه رو منتشر میکنه، مثلا من این رو دارم میبینم قدیم شاید تا حتی 10 سال پیش خواننده‌ها داخل کشور آلبوم منتشر میکردن، تو CD آلبوم منتشر میکردن، الان رو آوردن به تک آهنگ منتشر کردن چون میدونن اصلا قابل کنترل نیست. خب وقتی که تک آهنگ منتشر میکنن قطعاً کیفیت اینها نسبت به یک آلبوم پایین‌تر خواهد اومد و خب چشمشون به درآمد از کنسرت هاشون هست، چون نمیتونن این قطعه موسیقی رو به فروش برسونن. سریال ها همینه، فیلم های سینمایی همینه، کتاب ها همینه. چه باید کرد برای این؟ چرا ما نمیتونیم کپی رایت داشته باشیم؟ درد کجاست؟ سوالی که دارین شما میکنین در واقع برمیگرده به سیاست‌های کلان که من واقعیتش هیچ کدومو نمیتونم. شما میگین که کپی رایت، خب کپی رایت توضیح هم دادم تو صحبتتون، در واقع کپی رایت شامل کنوانسیون برنه، یعنی یه در واقع یه پیمانیه که کشورها میبندن. این خود کنوانسیون برن توی زیر مجموعه سازمان تجارت جهانی گاته و ایران جزو سازمان تجارت جهانی نیست چون استاندارداشو نمیتونه رعایت کنه، قوانینش اصلا متضاده با اونا. خب اقتصاد کل این سرزمین منوط به اینه که ما وارد سازمان تجارت جهانی بشیم. وقتی نشیم اون دیگه جزئیش در واقع کپی رایته، که حالا کپی رایت آثار هنریه، آثار موسیقیه، آثار فرهنگیه، همه ایناست. آره شما میگین همه اینا ما میخوایم خوب باشه، رومانتیک. آره رومانتیک هست،
ولی من حداقل سعی دارم میکنم مسئولیت اجتماعی خودم رو انجام بدم. آره منم مثل اون قصه ای که میان میگن که یکی میخواست دنیا رو تغییر بده بعد نتونست، بعد گفت برم قاره‌مو رو تغییر بدم، نتونست، گفتم برم کشورمو رو تغییر بدم. من از همون اول به جای اینکه برم اون بالا از همون پایین دارم شروع میکنم. میگم من کار خودم رو درست انجام میدم. من بیام با انرژیمو بزنم با این آدما بجنگم، آدمایی که خودمونیم دیگه، ماییم. ما هی میگیم مردم مردم مردم، مردم خود ماییم. من اگه خودم رو تغییر ندم نمیتونم از بقیه انتظار داشته باشم تغییر کنن. نه حرف شما که صحیح هست. من امیدوارم که این تبدیل به یه رویه بشه، یعنی همه این قاعده رو پی بگیرن، ولی خب واقعیت اینه که خیلی نگاه روشنی به این موضوع نمیتونم خیلی بهش نه به امیدوار باشم، چون نسل من به اینجوری بهتون میگم، ببخشید وسط صحبتتون میپرم، به 2-3 نسل باید ما در واقع دل ببندیم، بگیم 2-3 نسل بگذره، چون 45 سال این اتفاق افتاده و این نسل‌ها همه آلوده شدن، ویروسی شدن. به این راحتی نمیشه. این باید 2-3 نسل بگذره، قرنطینه بشیم، عادت کنیم به رعایت قانون. و میگم من برای همین میگم من کار خودم میکنم. من میگم من تو این مسیر دارم میرم، قرار من حتی یه قدمم برم جلوتر برام کافیه، ولی حداقل یه قدمم میرم جلو و منتظر نمیشم آدمای دیگر رو آگاه کنم. این جامعه به این راحتی آگاه نمیشه. این جامعه قرنها با این شیوه زندگی کرده و قطعاً به سن من، به سن بچه من، به سن در واقع 2-3 نسل دیگه هم نمیرسه این تغییرات. ولی حداقل میگم من حرکت خودم رو انجام میدم. چوب بعدی رو مثل 2 امدادی میدم نفر بعدی. نبودم میگم حداقل تا یه مسیری من بردم این چوب امدادی رو دیگه. عرض کردم امیدوارم که تبدیل به روند بشه و خیلی خوبه که افراد خودشون به شکل فردی مسئولیت اجتماعیشون رو در نظر بگیرن و رعایت بکنن و برسیم به اون نقطه. ولی علت این که میگم خوشبین نیستم اینه که شما بین گفته هاتون این رو فرمودید که اصلا خیلی ممکن از مخاطبینی که میان یه کتاب رو میخوان ندونن کپی رایت چی هست، چون تو کشور ما که نیستم که انسان نمیدونه چی هستین و من احساس میکنم جایی بالاخره باید یکی راجع به این مسائل صحبت بکنه. ببینید این میبره فعالیت فرهنگی رو در قالب عمومیش رو به سخیف شدن. ممکنه شما یک فرد، فلان ناشر یک فرد دیگه مسئولیت اجتماعیش رو رعایت بکنه، ولی میره همه چیز از کیفیت تهی میشه و به کمیت میرسه. شبکه‌های اجتماعی رو شما نگاه بکنید. وقتی که یک جامعه آگاهی نیست، خب رواج پیدا میکنه کانتنت زرد درش دیگه. حالا شما هر چقدر هم که میای تلاش میکنی که من کانتنت ارزشمند و دغدغه دار تولید میکنم، دغدغه‌مند هستم، ولی واقعیت اینه که اصلا فرهنگ عمومی جامعه به واسطه این که یا آدم‌هایی نمیان کار بکنن برای آگاهی. من میفهمم که خب ما الان امکانش رو اصلا ما امکان ترانزکشن بین المللی نداریم که بخوایم به شکل رسمی کپی رایت بخریم. من میفهمم این مسائل رو، ولی داخل چی؟ داخل کشور لوکال هم نمیتونیم ما کپی رایت درست تعیین بکنیم. من با این قسمت حرفتون موافق نیستم که در واقع ما نمیتونیم تأثیر بذاریم. خب یکی از موضوعهای بحث ما اصلا انجمن ادبی هیماست دیگه، مگه نیست؟ نه ارزمین نیست که ما نمیتونیم تأثیر بذاریم جناب نیکنا. میگم کمن آدم هایی که میشینن و راجع به صحبت میکنن، کمن آدم هایی که قصد میکنن آگاهی رسانی بکنن. من خیلی خیلی کم پیش اومده ببینم داخل شبکه‌های اجتماعی کسی که در این حوزه تخصص داره بیاد بشینه شفاف با مخاطب عام صحبت بکنه راجع به کپی رایت، که عزیز من این کتابو زحمت کشیده میشه براش. اون نویسنده‌ای که اونور دنیا اساره وجودش رو میذاره و این کتاب رو مینویسه بهش فکر کرده و ما باید پرداخت به اون بکنیم. اصلا از منظر اخلاقی و حرفه‌ای این درسته. بنابراین داخل کشور شما نباید بری اینو کپی بکنی، افست این ور اون ور بفروشی. حالا اون آدم تو اون مافیا وسط خیابون انقلاب میفروشه، شما نباید بخری. باید بدونه چرا نباید بخره. و من دغدغه‌م اینه که باید راجع به این مسائل صحبت بکنیم. شما این مسیر رو پیش گرفتی، کپی رایت می‌خری. چه تعداد نشرهایی که کپی رایت تهیه می‌کنن چقدره؟
چقدر صحبت میکنن راجع به این موضوع که مخاطب عامشون رو هم آگاه بکنن؟ به مجموعه بررسی کتاب هیما هم میرسیم که تو اون حوزه دارید فعالیت میکنید. حرکت از یه جای اتفاق میفته. شما مثلا فرض کن من مثال قرون وسطا رو مثال بزنم. آیا قرون وسطا 700 سال توی اروپا در واقع حاکمیت داشت، درسته؟ آیا روز اولی که اولین مخالف در واقع کلیسا پا شد اگه فکر میکرد که همه مردم خرافه پرستن، پس من چجوری همه این آدم ها رو در واقع تغییر بدم؟ بعد میشست تو خونش هیچ کاری نمیکرد. اما اون یک نفر به وجود اومد، اون یک نفر شد 2 نفر، بعد شد 3 نفر، بعد ولی 700 سال طول کشید تا زمانی که دیگه جامعه به اون نقطه‌ای رسید، جامعه یعنی تفکر اکثریت جامعه به یه نقطه‌ای رسید که تونستن کلیسا رو در واقع قرون وسطا رو بزننش کنار. ولی از یه نقطه‌ای شروع شد. من دارم اینو میگم، بحثم نه امیدوار بودنه، نه بحثم ناامید بودنه، بحثم انجام دادنه. اگه قرار باشه من بشینم فکر کنم که آره این نسل ما، این جامعه ما 3 نسل طول میکشه تغییر پیدا کنه، پس هیچ کاری نکنم، نه، از من شروع شده. یا بگم از مثلا نشر هوپا شروع شده، از یه سری نشر خوب مثلا داره انجام میدن، یه سری کپی رایت ها رو دارن میخرن، پس یه ناشر شده 2 ناشر، 2 ناشر شده 3 ناشر. مثلا نشر نو هم دیدم بعضی کتاباشون رو کپی رایت میخره. خب این داره در واقع آروم آروم داره نفوذ میکنه. 10 سال دیگه ممکنه تعداد ناشرایی که کپی رایت خودشون میخرن نسبت به ناشرایی که کپی رایت نمیخرن تعدادشون دیگه قابل توجه بشه. من دارم اینو میگم، بحث حرکته. ما باید حرکتمون رو انجام بدیم، یه جای اثر میذاره، یه جایی مخاطب میفهمه، دیر یا زود متوجه میشه. تلاش خودمون رو بکنیم. من مثلا یه دختر خاله دارم کتاب خونه، بعد وقتی رفتم یکی از کتابا که حالا اسم نمیخوام بیارم دیدم که با از این ناشرای در پیتی و با یه ترجمه آشغال، بهش گفتم تو که کتاب خونی چرا رفتی اینو خریدی؟ گفت نمیدونستم. گفتم حداقل به من زنگ میزد میگفتم برو از این ناشر بخر. یعنی حتی اون بخشی که کتاب خونم هست هنوز به این آگاهی نرسیده، ولی میرسه. مد نظر منم این نبود که خیلی دفعاً واحداً این اتفاق بیفته. اتفاقاً من گلایم از اینه که کم داریم کار میکنیم. حرفم رو از این منظر بیان کردم، اینکه ای کاش تسری پیدا بکنن، ناشران بتونن با هم لابی بکنن، یه مقدار اول با هم دیگه به توافق برسن، این رو فرهنگ سازی بکنن. حالا به دلایل متعدد امکان قانونگذاری در این حوزه رو نداشتیم، ولی من فکر میکنم اگه همه دست به دست هم بدن، مخاطب رو آگاه بکنن، این مسئله میتونه به شکل فردی تو جامعه رعایت بشه و فکر می‌کنم آثار مثبتی هم داشته باشه. خیلی خوبه که این مسیر رو شروع کردید، امیدوارم که تسری پیدا بکنه و مخاطب آگاه بشه. به نظر من بذارید من قبل اینکه رد بشین من یه چیز دیگه باز توضیح بدم. بحث چگونه زیستن ما الان نداریم، بحث چطور زنده ماندن داریم. یعنی ما قدرت انتخاب نداریم که بگیم که بهتون که ما مثلا به ناشره من برم بگم تو چرا نمیری کپی رایت بخری، بعد میگه با مجموعه من داره از هم میپاشه. من از همین مبحث بقا وام میگیرم، اینکه خب انتشارات باید درگیر تنازع برای بقا باشه الان، و خب این در اولویت ممکنه در اولویت باشه نسبت به فرهنگ سازی، و اینجا نقطه تلاقیش با سانسور برای من جذاب میشه. اینکه یک نشر با فرایند سانسور چه میکنه، چون اگر من مفروض باشه برام، یعنی یک تعادلی باید اینجا برقرار بشه. من میفهمم که سانسور هست، حالا راجع به اینکه چه موانعی ایجاد میکنه اینا صحبت میکنیم، چه مصداق‌هایی داره صحبت میکنیم، ولی وقتی به این وضعیت اسفناک دوچار میشه یک نشر که درگیر تنازع برای بقاست، از اون ور تمایلش ممکنه به
پذیرفتن سانسور هم بیشتر شه، چون میتونه عنوانها و عناوین بیشتری رو منتشر بکنه. بله. یه مقدار میخوام به این موضوع بپردازیم که این سانسور داره چه میکنه دقیقاً، تو چه حوزه هایی خیلی جدیه، چه میشه براش کرد و چه تأثیری میتونه روی انتشارات بذاره. بزنین بهش به اینجوری بهتون بگم که چه میتوان کرد، هیچ کاری نمیتوان کرد، چون اصلا از دست ناشر در واقع خارجه. یعنی ما نهایتا خیلی بریم چه میدونم باز اصطلاح بازار، بریم چک و چونمون رو بزنیم، با مدیر اداره کتاب بشینیم صحبت کنیم، در واقع بتونیم تعداد مثلا فرض کن جملات سانسور کردن یا صفحاتی که باید سانسور بشه کمش کنیم، ولی نمیتونیم از بین ببریم. مسائلی که در واقع مثلا توی کتابا قاعدتاً الان ما باش برخورد داریم، یه بخشای مثلا مثل LGBT، بخش اروتیک، بحثای فرهنگی، بحثای سیاسی. خب اینا چیزایی که ما نمیتونیم تغییرش بدیم، تلاشمون رو میکنیم، در واقع مذاکراتمون رو انجام میدیم. من اصلا از زبان خودم دارم میگم و من بحثم بقیه ناشرا نیستن. خیلی ناشرا راحت تن میدن، باشه اینو کم در واقع ممیزی کنیم، باشه کمش میکنیم، اینو ورش داریم، باشه چشم ور میداریم. من بحث خودم رو دارم. ما تا اونجا که میتونیم مذاکرمون رو انجام میدیم، کارمون رو انجام میدیم و نه یا لااقل اینه که عناوینی رو انتخاب میکنیم که در واقع، چون بالاخره به قول خودتون تو کلماتتون گفتین یه نویسنده وقتی میشینه یک داستان رو خلق میکنه، برای هر کلمه‌ای، برای هر جمله‌ای یه تعریفی داره، پشتش یه مفهومی هست و شما برداری دو سه تا تیکه این پازل رو برداری، ممکنه این تصویر اصلا به هم بریزه و ما سعی میکنیم در واقع کتابی رو انتخاب کنیم که این حداقل ما این تصویر رو مخدوشش نکنیم، آسیب بهش نزنیم یا کمتر آسیب بزنیم که خواننده حداقل اون ساختار داستان رو یا اون هدفی که نویسنده داره رو از بین نبریم. میدونین ما معضلاتمون یکی از چالشامون هم باز همین قسمته دیگه. خب این تأثیر میذاره که شما با چه نویسنده‌ای کار بکنید، چه کتابی رو ترجمه بکنید و این ممکنه حتی راه تحریف رو هم در ترجمه باز بکنه. این خیلی برای من مسئله برای مهمه. خیلی ناشرا این اتفاق میفته. یکی از مسائلی که اصلا اگر شما علاقه داشته باشید کپی رایت یک کتاب رو هم تهیه بکنید و نمیشه، اینه که اون ناشر بین‌المللی حاضر نیست که کتابش رو ببرید زیر تیغ و اصلا سناریوش رو عوض بکنید، هر جور دلتون میخواد ترجمهش بکنید که فقط صرفاً به چاپ برسه. و خب این از یک نقطه به بعد نویسنده رو درگیر خود سانسوری میکنه. یعنی اون لحظه‌ای که داره فکر میکنه نویسنده داخلی به نوشتن، بعد از یکی دو تجربه از انتشار کتابش به این نقطه میرسه که خب این دیگه قشنگ میرسه به نقطه ایدئالی که اون سانسور چی بهش علاقه‌منده، این که خودش رو سانسور میکنه. متاسفم میشینه موقع نوشتن به این فکر میکنه که خب اینو من اگه اینجوری بنویسم که میره رد میشه، یا ننویسم یا یه جور دیگه بنویسم، و این اساساً اون ایده اصلی رو هم از ذهنش ممکنه دور بکنه. فرمودید ناشرین نمیتونن در این زمینه کاری بکنن، سیاست‌های کلی این گونه حکم میکنه، قابل درکه برای من. اما اگر به این موقعیت برخورد بکنید، سولوشن چیه؟ راهکار چیه؟ یعنی وزارت ارشاد شما کتاب رو میفرستید، میخونه، میگه این بخشاش رو من قبول نمیکنم، حذف کن و شرحه بکن. و آیا شما امکان مذاکره دارید؟ یعنی میشه فشار آورد از پایین که قانع کرد؟ چقدر سلیقه‌ای این موضوع؟ یعنی ممکنه، چون شما فرمودید من توی دوره دوم خاتمی کتابم این حوزه نتونست مجوز بگیره و در دوره احمدی نژاد تونست بگیره. خب ممکنه مخاطب فکر بکنه که دوره احمدی نژاد که سفت و سخت‌تر بود از دوره خاتمی، اما این رو ممکنه در نظر نگیره که در دوره احمدی نژاد آدمایی که اونجا میشستن تا متخصص نبودن، خیلی اصلا شاید سواد این حوزه رو نداشتن، راحت‌تر میشد باشون چک و چونه زد. میخوام ببینم اگر انقدر سلیقه‌ای، ناشر چقدر دستش بازه برای مذاکره کردن با وزارت خونه؟
ما دستمون بازه، در واقع مذاکره میکنیم. یعنی این نیستش که در واقع درخواست میکنیم مثلا از دفتر مدیر کل اداره کتاب، میگم وقت بده، بهمون وقت میدن، میریم اونجا صحبت میکنیم، دلایلمون رو توضیح میدیم. یه سری جاها جواب میده، یه سری جاها جواب نمیده، ولی همون سری جاهایی که جواب میده خب بالاخره سانسور کمتر میشه دیگه برای کتاب. من با این صحبتتون که سلیقه هستش، بله سلیقه هم حاکمه. ما در واقع دعاهایی هم میبندیم به فایلمون میفرستیم، میگیم امیدواریم مثلا دست یه بررس خوب بیفته، مثلا اینجوریه. و بارها برای من اتفاق افتاده، بارها. بررسی کننده خوب از منظر شما اینه کسیه که مناعت تب داره یا نه کسی که خیلی سواد دقیقی نداره؟ کدومش؟ من واقعیتش تو این قسمت چون نمیدونم اون آدمایی که اون پشت هستن، نمیتونم بگم واقعا آدمای بی سواد یا با سواد، چون نمیتونم هیچ قضاوتی انجام بدم. برای خودتون پیش اومده این موضوع که کتابی رو بفرستید یه بازرسی این رو، یعنی یکی که بررسی میکنه تایید نکنه دیگری تایید بکنه؟ آره، ما مجموعه های بوده، خب مثلا 1 سال طول میکشته یه مجموعه ترجمه بشه. مثلا فرض کنین 4-5 جلدش رو یه دفعه دادیم رفته، بعد اومده بدون هیچ ممیزی، بعد جلد 6مش رفته، بعد با یه عالمه ممیزی که تو جلدهای قبلی بوده، یعنی اجازه دادن. مثلا ما کتاب دادیم شومیز، مجوز دادن، بعد دوباره درخواست دادیم اونو جلد سختش گفتن نه این باید اینا حذف بشه. میگیم تو شومیزش مجوز دادین، تو جلد سختش باید سانسور کنیم، چه فرقی داره؟ تا به حال براتون پیش اومده در رابطه با سانسور مجبور بشید یه بخشی از کتاب رو قاعدتا حذف بکنید یا جرح و تعدیلش بکنید، تغییرش بدین و این قاعدتا باید با مؤلفش بیان بشه، یعنی نویسنده باید موافقت بکنه؟ البته نمیدونم که قاعده است همیشه که باید حتما نویسنده موافقت بکنه یا این هم یک مسئله اخلاقی. این رو بر من توضیح بدید ممنون میشم. اما معمولا واکنش نویسنده ها به این موضوع چیه؟ مخصوصا به ویژه اگر کتاب اولی باشن، نه اولین باری باشه که با این سازوکار مواجه میشن. من بهتره که در واقع اینجوری جواب شما رو بدم که ما عادت کردیم به دوگانه زیستن اینجا. یعنی توی خونه یه وجهی از شخصیت ما خودشو بروز میده، تو خیابون یه وجهش، توی امور اداریمون، توی سیستم کارمون. و این چیزیه که این ساختاریه که ما دیگه بهش، یعنی جزوی از وجود ما شده، جزوی از شخصیت ما شده. به طب همه جا خودشو با اون وجهی که لازمه برخورد میکنه. یعنی وقتی که فرض کنین من میرم تو خیابون، یک جور از یه دایره لغاتی استفاده میکنم که اون دایره لغات تو خونه استفاده نمیکنم. تو محیط کار که وارد میشم همینطوره، تو سیستم‌های دولتی وارد میشم همینطوره. و این چیزیه که تو رخنه کرده توی پوست و گوشت و استخون ما. اینی که میگم شامل من ناشر میشه، شامل نویسنده میشه، شامل مترجم میشه و تمام عواملی که تو این جامعه دارن زندگی میکنن. پس ما ناخواسته با این بخشی از سانسور کردن داریم زندگی میکنیم، چه تو روابط اجتماعیمون، چه تو روابط درون خانوادگیمون، چه توی نوشتنمون، توی کارهامون. همه اینا حضور داره، یعنی حضور فیزیکی داره. اون قسمت از در واقع سانسور حضور داره، اون قسمت از فیلترهایی که ما عین فیلترهای عینک وقتی میری تو آفتاب یه مجبوری در واقع عینک آفتابی بزنی، وقتی میای تو خونه اون عینک آفتابی رو برمیداری. توی زندگی بگم پرسونای خودمون، شخصیتی خودمون، این اتفاق بدون این که حس کنیم در واقع وجود داره. اون نویسنده‌ای که داره داستانشو مینویسه مجبوره که تو دنیای خودش داره مینویسه، ولی اون ناخودآگاه داره کار خودش رو میکنه و بخشایی رو فیلتر میکنه و اون داستان خودش رو بیان میکنه. کتاب‌هایی بوده که مجبور شدید به واسطه مواجهه با سانسور و عدم موافقت مؤلفش منتشرشون نکنید؟ بله، من خودم حالا
اون سالی که کتاب گفت، یعنی به صورت عینی یادمه، کتاب گفته های آقای گلستان رو میخواستیم چاپ کنیم. در واقع همون موقع چند تا در حد خیلی چیز، حالا از دید من چیز ناچیزی بود و ارشاد از ما خواسته بود که در واقع یه مجموعه داستانش رو در واقع میخواستیم چاپ کنیم. ارشاد از ما خواستش اون قسمت ها رو در واقع ممیزی کنیم که در واقع برداریم و آقای گلستان به شدت مخالفت کرد و گفتش من حتی حاضر نیستم یه نقطه یا ویرگول کتابم جابجا بشه و ما اون کتاب رو دیدیم، اون مجموعه داستان رو در واقع چاپ نکردیم. جای دیگری منتشر شد؟ نه دیگه، بعداً هم من ندیدم کسی دیگه چاپش کنه. تا حالا کتابی رو منتشر کردید که از منظر کیفی به استانداردهای شما نرسه ولی فشار بازار باعث بشه که تصمیم بگیرید منتشرش بکنید؟ حداقل از ویدا بهتون بگم، ویدا مثل یه بچه‌ای که به دنیا اومد. خب یه سری حالا چیزایی که من بلد بودم تجربه کردم، کتابو چاپ کردم، اما آروم آروم در واقع ما به تکامل رسیدیم و الان در واقع بهتون بگم که ما تو 3 تا نشر آنچنان استانداردهای سختگیرانه‌ای داریم. خب روز اول اینو نبود، سال 5 نبود، سال 10 نبود. ما آروم آروم بخشای مختلف رو توی نشر راه انداختیم و الان میتونم با قاطعیت بهتون بگم که تمام استانداردهایی که در سطح جهانی ما داریم تو حوزه تولید کتابمون توی نشر ویدا، کنار و کران در واقع رعایت میکنیم و این استاندارد روز اول وجود نداشت، یا من آگاه نبودم یا توان مالیشو نداشتم و مجبور بودم کتابایی با سطح کیفی پایین چاپ کنم، نه به خاطر فشار بازار، به خاطر یا بیشتر میشه گفت ناآگاهی در واقع. ولی الان نه، الان دیگه با اونجایی رسیدم که هر چقدر فشار بازار باشه من حتما باید اون استاندارد رو رعایت کنم. موقعیت هایی رو مجبور شدم از دست دادم به خاطر اینکه این استاندارد رو رعایت کنم. من خودم با شوخی به بچه ها میگم من با یه مش وسواسی طرفم که دارم از دستشون دیوونه میشم. یعنی خودم یه خط قرمزایی تعریف کردم که اونا از من سفت و سخت‌تر دارن رعایتش میکنن. در رابطه با مجموعه بررسی کتابتون هم یه صحبتی بکنید. اون بخش خیلی جذاب ممکنه باشه برای مخاطب عام، از این جهت که شما ارتباط دارید با بوک بلاگرها و اونها کتاب‌ها رو معرفی میکنن. آیا چقدر این فعالیت تخصصی پیگیری میشه از سمت بوک بلاگرها؟ یعنی رصد میکنید کتاب‌هایی رو که از فیلترهای خاصی رد شده معرفی میکنن؟ یه مقدار راجع به این فرآیند هم توضیح بدید چون خیلی جذاب میتونه باشه. ببینین همونطور که ما توی ناشرات حیفای مختلف داریم، تو تیم در واقع البته اونا دوست دارم بیشتر بهشون بگیم که اینفلوئنسرای کتاب تا بوک بلاگر، ما هم تو اون حوزه حیفای مختلف داریم. یعنی از آدمایی داریم که تخصصی مثلا فرض کنین کتابای سیاسی اجتماعی میخونن، یه سریشون تخصصی کتابای مثلا ادبیات ژاپن میخونن، یه سریشون ادبیات لاتین میخونن، ولی اینا کیفیاشونن. یعنی آدمایی هستن که با اون چیزی که دارن معرفی میکنن در واقع احترام قائلن، یعنی هر چیزی رو معرفی نمیکنن. کتابو اول از همه حتما باید بخونن، دوم این که از نظر کیفی ببینن اون کتاب خوبیه، بعد میان معرفی میکنن. ما با این طیف‌های مختلف ارتباط داریم. این اتفاق تو حوزه در واقع فضای مجازی تو بیشترم در واقع تو اینستا وجود داره و بعد از یه مدتی دیگه ما خودمون میفهمیم دیگه. مثلا یه بوک بلاگر رو میریم مثلا پستاشو میبینم، ریلاشو میبینم، چه میدونم استوریاشو، و میفهمم که فضاش چیه. میبینم که مثلا فضایی که با فضای ما نمیخونه مثلا وارد مذاکره نمیشیم. سلیقه مخاطبان اساساً کانتنت های تصویری و صوتی و حتی کتاب ها در حال تغییره و به ویژه در این دوره‌ای که شبکه‌های اجتماعی و محتوای دیجیتال تأثیر خیلی بسزایی گذاشتن بر خوندن کتاب. فکر میکنید
کتاب‌های چاپی هنوز قدرت کافی برای رقابت رو دارن؟ اگر نه برنامه‌تون برای آینده چی هست؟ چون الان خیلی پادکست‌ها داره رواج پیدا میکنه، یعنی به خاطر این سرعت عجیب و غریب زندگی شاید واقعا اونقدر وقت باقی نمیمونه برای خیلی‌ها که بشینن با طمأنینه کتابی رو تورق بکنن. ترجیح بله. میدن نسخه‌های صوتی گوش بکنن یا کانتنت‌های این گونه‌ای ببینن. آیا هنوز کتاب چاپی به قدرت خودش باقی هست و برنامه‌تون برای آینده تو این حوزه چی هست؟ من تصور ذهنیم اینه که آره کتابای پیپر یه افتی کرده، اما خود حسی که در واقع کتاب کاغذی به آدما داره میده حسیه که قابل حذف شدن نیست. ممکنه مثلا شما بگی که انسان خب ذاتش مال طبیعته، خب اما یه جایی گریزی بالاخره برای راهی برای خودش پیدا میکنه که حتی یه مثلا 2 روز تعطیلی هم میشه، پا میشه میره مثلا تو ایران میگن پا میشه میره شمال، پا میشه میره یه جایی که طبیعت باشه، رودخونه‌ای باشه، کوهی باشه، دشتی باشه. یعنی ما به اون اصلمون دوباره برمیگردیم. کتاب این جایگاهو به نظر من تو انسانیت داره که جزوی از اصل انسانه. ممکنه یه جایی افت کنه ولی باز برمیگرده. ممکنه در واقع بگیم یه جایی فروش کتاب کاغذی افت میکنه و ما داریم با قطار سرعت تکنولوژی میریم جلو، اما این جزء لایه‌های زیرین ناخودآگاه ماه و یه جاهایی دوباره برمیگردونه. و من دارم در واقع توی همین پروژه هیما میرم حتی تمام کامنت ها رو میخونم ببینم آدما چی میگن. مثال میزنم، مثلا میبینم که یکی از بچهای اینفلوئنسر ما وقتی میاد یه کتابی معرفی میکنه کامنت های زیرش میبینم که مثلا آدم اومده میگه من اصلا کتابخون نیستم، اما در واقع با انقدر خوب کتابو داری معرفی میکنی من که میرم این کتابو تهیه میکنم میخونم. یعنی کسی که حتی با کتاب غریب است، با اثری که این اینفلوئنسر میذاره اون طرف رو وادار میکنه بره اون کتاب رو تهیه کنه و بخونه و اینا به من امید میده، به من قدرت میده. میگم پس ما داریم راهمون رو درست میریم. حالا من وارد بحث هیما شدم، براتون اینجا رو بیشتر باز میکنم. حتما، چرا که نه، اصلا بحثش باز شده. فکر میکنم یه مقدار راجع به مجموعه هیما توضیح بدید، تحلیل و بررسیتون به چه ترتیب هست، چه میکنین اونجا، برای مخاطب حتما جذابه. این یه ویژگی شخصیتی من دارم، البته به بچهای تیم هیما میگم من که مثلا به نوعی میشه گفت تازه کشفش کردم، ولی بوده، من ندیده بودم. من آدم کینه ایم، در واقع بهشون گفتم من آدم کینه ایم. اما کینه‌مو چجوری نشون میدم؟ به قول دیالوگ یه فیلمی میگه که بهترین انتقام موفقیته. در واقع من کینه‌مو با موفقیت نشون میدم، یعنی تلاش کردن برای رسیدن به یه چیزی که در واقع نشون بدم به یه سری کسایی که بگم ببینین من اینجوری دارم ازتون انتقام میگیرم، من با موفقیتم. من حالا تو این موضوع واقعا دوست ندارم اسم بیارم. یه مجموعه تو همین فضای مجازی متاسفانه اولش خیلی خوب بودن، در واقع کتابای خوبی معرفی میکردن، مجموعه خوبی، اما اومدن واقعا کتاب در واقع یعنی کتابای زرد دارن به مردم معرفی میکنن. اکثریت کتاباشون به این صورت که واقعا کتابای بی ارزشیه و با رنگ و لعاب و نمیدونم چیزای لب رنگی کتاب. اگه کتاب قرمز میخوای بیا اینو بخر، اگه کتاب آبی میخوای جلدش باشه به کتاب خونت بخوره بیا اینو بخر. یعنی در این حد. جدا در این سطح، در این سطح واقعا. یا مثلا توی کپشنشون می‌نویسه که کتابی که 7 میلیارد جمعیت جهان دنبالش بودن تو ایران چاپ شد. بعد میگم که خب میخوای به قول گوبلز بود که در واقع وزیر تبلیغات هیتلر که میگفت اگه میخوای گوبلز که در واقع میخوای اگه چیزی رو به مردم
بفهمونی هر چی میتونی دروغت بزرگتر باشه. اینا فکر کنم اینا دیگه با انقدر باید شاخدار، هرچی شاخدارتر باشه راحت‌تر پذیرفته میشه. بله. آره واقعا باورشون شده که میتونن همچین دروغی به خورد مخاطب بدن که 7 میلیارد جمعیت منتظر این کتاب بوده. بعد یعنی به این صورت، بعد مثلا با رقص و نمیدونم مسخره بازی، یا من اسمشو میذارم با دلغک بازی، میان کتاب به مردم در واقع. اینجا بود که من حس کردم واقعا نیاز یه مرجعی هستش که بیاد کتاب خوب به مردم معرفی کنه. بعد اومدم با یه سوال در واقع روی وایت بورد دفتر این سوال رو نوشتم و ساختار طرحم رو بر اساس این سوال شروع کردم چیدن و در آوردن و طراحی کردن که کتاب خوب باید چه ویژگی داشته باشه. ما خیلی آدم ها هست، حتی در واقع حتی آدم های تخصصی حوزه نشر، از ناشر بگیر، نویسنده بگیر، مترجم بگیر، ویراستار بگیر، بری بهش بگی که یه کتاب خوب چه ویژگی داره، نهایتا میگه ترجمه خوب داشته باشه، چه میدونم ویرایش خوب داشته باشه. در حالی که این دوتا از شاخصایی هستن که یه کتاب خوب باید داشته باشه. یعنی مثل یک، اگه بخوایم از مثل حوزه سینما نگاه کنیم، از تیتراژ شروع میشه به نظر من، بعد کادربندیه، رنگبندیه، صحنه آرایی، طراحی لباس، همه اینا به اضافه در واقع دیالوگ ها و بازی بازیگرها، همه اینا باعث میشه شما بگین یه فیلم خوبیه. من تو کتاب اومدم این کارو کردم، در واقع 6 شاخه تخصصی حوزه نشر رو و یکیشم به اضافه اینفلوئنسرها 7 تا شاخه در واقع کارگروه تشکیل دادیم. از مثلا اگه کتاب ترجمه است، ترجمه خوب یعنی نه ترجمه خوب به معنی کیفی، ما در واقع یه چارتی داریم، همه در واقع شخصیت پردازی چجوری باشه، روند داستان رو چجوری داره طی میکنه، فصل بندی کتاب چجوریه، روایتش چجوریه. حالا اینا چیزایی که توضیح تخصص مثلا دوستان مترجم در واقع تعریفشون میکنن که بیان امتیاز بندی که دادن. بعد نهایتا میگن این کتاب از نظر ترجمه، از نظر اینکه از زبان مبدأ به زبان مقصد تونسته به سلامت خودشو بگذرونه، امتیاز X میگیره. بعد بخش همون ترجمه از نظر ساختار داستانی هم ما در واقع تو بخش ترجمه میایم بررسیش میکنیم که آیا نویسنده تونسته اون اصول اولیه داستان نویسی رو تو داستانش رعایت کنه یا نه. شاخه بعدیمون ویرایشه. خود ویرایش مبحثش سه قسمته. ما ویرایش فنی داریم، ویرایش محتوایی داریم و ویرایش ادبی داریم. آیا ناشر کتابو سپرده دست یه ویرایشگر خوب که این سه قسمت رو درست بررسی کنه؟ حالا اینا قسمت بررسی شد، میریم شاخه بعدی که شاخه ریزیه، اما اگه درست رعایت نشده باشه آزاردهنده است. شما یه کتابی می‌بینی ویرایشش خوبه، بعد مثلا کلمه غلط رو به جای غین با قاف نوشته، بعد میگی که ای بابا این ناشر یعنی انقدر بی سواد بوده که غلط رو نتونسته درست بنویسه. بعد خود این سکته ایجاد میکنه برای شما. بخش بعدی بخش صف‌آراییه. یعنی چیزی که مهمه تو کتاب که ممکنه خیلی آدما بهش دقت نکنن، صف‌آرایی هم یه کار حرفه‌ایه. اگه شما حاشیه سفید کتاب رو درست در واقع تعریف نکرده باشی، هر چقدر داستانت هیجان انگیز باشه، بعد از یه مدتی چشمت خسته میشه. فاصله سطرها اگه درست رعایت نشده باشه، فونتی که انتخاب کردی اگه فونت مناسبی با موضوع کتابت در واقع تناسب نداشته باشه، بعد مثلا سطر بیوه نداشته باشیم، سطر یتیم نداشته باشیم و خیلی موارد دیگه‌ای که توی صف‌آرایی در واقع باید رعایت بشه که شما از نظر روانی با کتاب بتونی ارتباط بگیری. شما اگه فرض کن یک کتابی به شما بدن از سطر اولش نه تو رفتگی داشته باشه، نه پاراگراف داشته باشه، بهترین رمان دنیا هم باشه، صفحه اول و صفحه دوم میرسی کتابو میذاری کنار. یعنی یه متن یک
راسته داشته باشه، من اصطلاحی که به کار میبرن. و نهایتا بعد از همه اینا ما بهش میگیم مرحله پیش تولید. پیش تولید همه اینا رعایت شده، بعد میری یه کاغذ بد استفاده کرده باشن، چاپش خوب نباشه، بعد از اون که چاپ انجام شد صحافی مناسبی نداشته باشه، کتابو طرف تا باز میکنه یه دفعه ورق بشه. بعد رو جلد چیزیه که خیلی ناشرا بهش اهمیت نمیدن. من این 7 گروه رو براش اومدم گفتم من 100 امتیاز برای کل کتاب تعریف میکنم و بر اساس اولویت اون بخشا این امتیازها رو تقسیم کردم که مهمترین امتیاز ما توی بخش ترجمه و تألیف، بعد ویرایش و ویرایش، بعد بلاگراست، بعد از اون صفوارایی و طراحی رو جلد و نظارت چاپ. اون شاخک هایی که نشون میده جامعه نیازهاش داره تغییر میکنه، در واقع اینفلوئنسرها هستن که میفهمن و اونا هم به ما براشون امتیاز تعریف کردیم، کتابو میخونن، ناخواسته دارن نظر مخاطب رو در واقع میسنجن که ببینن مخاطب اگه با این کتاب ارتباط میگیره یا نمیگیره، براش جذابه یا جذاب نیستش و اونا از اون زاویه دارن امتیاز میدن. و همون چیزی که باز توضیح دادم بهتون، من 3-4 ماه بوک بلاگرها رو واقعا رصد کردم و از بینشون این عزیزان رو پیدا کردم که آدمایی هستن که واقعا مسئولیت شناسن، واقعا براشون کتاب خوب معرفی کردن، به مردم براشون مهمه و هیچ کتابی رو بدون خوندن به مخاطب معرفی نمی کنن و براشون مهمه که بتونن از اون کتاب دفاع کنن و چیزی داشته باشن که به صورت منطقی بتونن به مخاطب جواب بدن. و من برمیگردم به یه صحبت شما که گفتین که این فضای زردی که تو فضای مجازی وجود داره آیا میشه تغییرش داد؟ و من دیدم میشه تغییرش داد. ناشرای خوب دارن یکی یکی به ما زنگ میزنن، میشه مثلا شرایط همکاریتون رو به ما بگین. خب نشون میده بس ما اثرمون رو گذاشتیم و این یا سرصدایی کردیم که به گوش اونا رسیده و اونا در واقع دارن میان سمتمون. این برای من خیلی نقطه قوت و در واقع ارزشمندیه و داره به من انرژی میده و به تیممونم داره انرژی میده. البته تو کتابی پیش اومده که ردش بکنید برای نشر و بعداً پشیمون بشید؟ نه اونجوری. من کتاب‌هایی رو انتخاب کرده بودم که اینجوری میتونم بگم که کتاب‌هایی رو انتخاب کرده بودم ولی اینقدر در واقع دیر دست جنبوندم که در واقع مثلا فرض کن من اگه استارت میزدم مثلا 6 ماه بعدش چاپ میتونستم بکنم اون کتابو، ولی مثلا دست جنبوندم 2 سال بعد اون یه ناشر دیگه زد و موفقم شد. از این حسرت ها دارم. با توجه به اینکه سعی کردید برای کتاب‌های توی نشر جدیدتون کپی رایت بگیرید، فکر می‌کنم بتونید تخمین بزنید علاقه نوجوانان و جوانانی که بیرون از ایران به کتاب علاقه‌مندن رو و بتونید مقایسهش بکنید با حوزه علاقه‌مندی جوانان و نوجوانان داخل کشور. تفاوتی بین اینا می‌بینید؟ یعنی اختلافی از منظر فرهنگی در نگاهشون می‌بینید بین نوجوان و جوانی که داخل ایران کتاب میخونه و نوجوان و جوانی که خارج از ایران کتاب میخونه؟ ببین اگه این سوالو 10 سال پیش 12 سال پیش از من میپرسیدین میگفتم آره میشه یه تفاوت‌هایی پیدا کرد. به صورت رندوم مثلا بهتون بگم بعضی کتابایی بود که مثلا ترند جهانی میشد ولی تو ایران ناشرش یا خود منم مثلا حتی بگم مثلا چاپ میکردم ولی اون استقبالی که تو جهان مثلا فرض کنیم بچهای اروپایی، آمریکایی، لاتین باش برخورد داشتن، مثلا تو ایران اونجوری استقبال نمیشد. ولی الان نمیتونم اصلا اینو تاییدش کنم. یعنی انقدر نوجوانای ما و جوانای ما آپ تو دیت هستن و بروز هستن که اصلا بهتون بگم که یه جوری شده که ناشرا میترسن دیگه. ما قبلا هر کتابی چاپ میکردیم
نوجوانه میگفت به به مثلا آخ جون این کتاب چاپ شد. الان اینجوری نیست، ما کتابی رو چاپ میکنیم و نوجوانه با سواده میاد میره کتابو با متن انگلیسی تطبیق میده. بعد ببخشید این کلمه رو میگم، خشتک ما رو میکشن سر ما که شما برداشتین اینجا این شخصیت رو تغییرش دادین، اینجا برداشتین داستان رو اینجوری کردین. بعد میان مثلا میگن فلان کتاب مثلا نشر ویدا رو نخرین سانسور شده. و تو از کجا میدونی؟ نه ما رفتیم انگلیسیشو خوندیم، شما این قسمت ها رو برداشتین سانسور کردین. یعنی پدر ما رو در میارن سر این قضیه. و اصلا هم در واقع یعنی منظور، حالا برگردم به جواب سوالتون، خیلی خوب با موجای جهانی در واقع همسوه نسل جدید ما و اصلا هم عقب نیست، خیلی جاها ممکنه جلو هم باشه به نظر من. خیلی خوبه. این خودش یکی از همون نکاتیه که فشار میتونه بیاره در حقیقت فشار میتونه بیاره به ساختار حکمرانی. از این منظر که اون جوونی که داخل ایران سریال میبینه، کتاب میخونه، فیلم میبینه، دیگه به یه سری استانداردها راضی نیست واقعا و درک میکنه. یعنی شبکه‌های اجتماعی باز شده، دسترسی به اینترنت، و هر چقدر اینترنت جز اون دسته مسائلیه که کمک زائدالوصفی کرده به جوون ایرانی. از این منظر که شما هر چقدر هم که تلاش بکنی این فرهنگ رو بسته نگهداری، او مسیرش رو پیدا میکنه. و این فکر میکنم یکی از عوامل بسیار مؤثری بوده که نسبت به 10-20 سال پیش میبینیم به مسائلی تو کتاب ها پرداخته میشه که 10-20 سال پیش تابو بود، یعنی نمیشد واقعا راجبشون صحبت کرد، امروز صحبت میشه. من اینو تلاقی میدم با یکی از پاسخهایی که به من دادید در رابطه با این که به عنوان مثال طیف گرایش های جنسی LGBTQ خب قاعدتا نمیشه در کتاب ها صحبت کرد، مفاهیم اروتیکش باید حذف بشه و اینها. این رو چجوری بررسی میکنید؟ یعنی این فاصله نمیندازه بین نگاه مخاطب ایرانی و مخاطب خارجی؟ از این منظر که خب این بخشی از داستانه. حالا من اون بخش LGBTQ رو میذارم کنار، قابل درک هست برای من که خب این مسئله یه مقدار چون در حال عادی سازی شدن هست. تو فیلم ها این رو میبینید، مخصوصا فیلم های جشنواره‌ای، تو سریال ها معمولا دیگه الان خیلی کم پیش میاد شما ببینید که یکی از این گرایش ها توی اون فیلم بیان نشده باشه. حالا حتی اگر به پیرنگ بی ربط هم بوده باشه حتما بیان شده برای عادی سازیش و اینجور مسائل. من اون رو میذارم صرفا کنار. اصلا همون در حقیقت عبارات اروتیک، اون بخشی که ممکنه یه وجهی از وجود اون کرکتر رو در داستان توضیح بده، وقتی حذف میشه یه بخشی از داستان ممکن درگیر حلقه مفقوده شده باشه. آیا با اینها چه جوری کنار میاد مخاطب ایرانی؟ آیا میره نسخه های اصلی رو میخونه، ترجیحش اینه که اونا رو بخونه، شکایتی به شما میکنه که چرا اینا نیست، درکی داره از این که نمیتونه باشه؟ شما میگین بحث اروتیک توی یه کتاب یا حذف بشه به ساختار داستان آسیب میزنه یا نه؟ من میگم آسیب میزنه، چون اون هم تیکه‌ای از پازل داستانه، اون هم وجهی از شخصیت داستانو داره نشون میده. مثال اینیشو بخوام بزنم، رابطه جیمی و سرسی توی مجموعه کتاب نغمه آتش و یخه. شما اگه این رابطه رو، حالا چه قسمت‌های اروتیکه چه اونجا که عاشقانه در واقع با هم دیگه برخورد میکنن، اگه بخوای از کتاب برداری، اصلا خیلی چیزایی که اتفاق میفته تو داستان شما دیگه نمیفهمی، با توجه به اینکه خواهر و برادر بودن. بله، چون در واقع این دوتا خواهر برادرن و یه تابوه، و اگه این تابو درسته تابوه، ولی اگه حذف بشه اصلا در واقع انگار شما تیکه‌های مهمی از این پازل تصویری که نویسنده داره تجسم میکنه برای شما، داره این تصویر رو براتون میسازه، حذف میشه و معنی یه سری چیزا رو وقت نخواهید فهمید. یا باز برگردم با همین کتاب، شخصیت تیریان. خب تیریان یه آدمه که شرابخوار، زنباره است و خیلی جاها مثلا در واقع توی همین فاحشه خونه ها داره میچرخه. خب این بخش مهمی از شخصیت این آدمه. شما اگه اینو بخوای حذفش کنی، خب یه آدمی میشه که خشک و نمیدونم هیچی، و شما اصلا ارتباط با این شخصیت جذاب برقرار نمی کنی.
یکی از نقاطی که تو باش ارتباط خوبی با این شخصیت برقرار میکنی همین شیطنتاشه که اون لایه های زیر شخصیتشو داره به تو نشون میده. قطعا سانسور آسیب میزنه به داستان. من خودم چون خیلی فیلم باز و سریالم، مثلا حتی دوربین داره میچرخه یه دفعه یه دونه چاقو رو نشون میده، میگم حتما این چاقوی یه جای داستان حتما میخواد اتفاقی بیفته و میفته. خب شما بیای تو داستانت یه دفعه یه صحنه‌ای که یکی از شخصیتات کاراکترات با یه چاقو رو بیرون میشه حذفش کنی، بعد یه طرف نمیاد به خودش بگه که این چاقو از کجا وارد داستان شد؟ خب معنی و مفهومش رو از دست میده دیگه. مثلا یکی از هنرها توی سینما همین میزانسنه و شما ممکنه یک صحنه ای رو از توی این فیلم خارج بکنی که تمام هنر اون کارگردان در میزانسن کلی معنی و مفهوم به شما برسونه و این داستان رو درگیر حلقه مفقوده میکنه. تو کتابم همینه واقعا، یعنی من برخورد کم نداشتم، به ویژه توی کتاب‌هایی که ترجمه میشه من چیزهای عجیب و غریب کم ندیدم که اصلا کلا سناریوی بخشی از داستان تغییر پیدا کرده برای اینکه این بتونه از زیر تیغ ارشاد رد شه. و واکنش مخاطب رو میخوام بدونم بهتون چیه. این تو اینجور مسائل شکایتی میکنم بهتون که این بخش این چی شد، اینو چی کار کردین؟ خیلی من دارم میگم مخصوصا مخاطب نسل جدید ما. من یه تیکه از مصاحبه هیچکاک رو بهتون بگم، فکر کنم برای فیلم شمال غربیش بود، جیمز سوارت بازی کرد، یا یه فیلمی که پنجره روبروی خونه، نمیدونم اسم فیلم دقیقا یادم نیست. بعد جیمز سوارت یه شخصیتیه که توی یه خونه‌ای زندگی میکنه که پنجره روبروش یه خانومی داره زندگی میکنه. بعد خود در واقع هیچکاک تو همون مصاحبهش، حالا قبلش انگار با تهیه کننده هماهنگ کرد، یه تیکه رو نشون میده، میگه که شما الان از شخصیت جیمز سوارت چی میبینید؟ همه میگن که یه آدم متین، تنهای، خوشبرخورد، مهربون. بعد میگه که من توی فیلمم همین چیزی که داری میبینی یه نمام آورده که داره نمای نشون میده پنجره روبرویش یه خانومی داره لباساشو عوض میکنه، حالا در واقع سوتیانش و اینا رو در میاره، لباس خونه میخواد بپوشه و جیمز سوارت داره نگاه میکنه بهش. بعد میگه حالا چی داریم میبینی؟ میگه یک مرد مسن هوسباز رو داریم میبینیم. میگه داستان همینه، من با آوردن یک نما دید شما رو دارم عوض میکنم به قصه، به شخصیت. یعنی شما داری یه آدم مهربون جنتلمن رو داری نگاه میکنی، من با آوردن یک نما تمام دید شما رو میریزم بیرون و دید جدیدی دارم بهت میدم. خب نویسنده هم تو داستان و تو کتاب پیپر هم داره همین کار رو میکنه و شما حتی اون صحنه اروتیک رو داری حذف میکنی، در واقع داری بخشی از اون شخصیت اون آدم رو حذف میکنی. گهگداری اصلا تو ترجمه ممکنه به نوعی با مهارت این حلقه های مفقوده با حلقه های معیوبی پر شده باشه که اگر نسخه اصلیش رو کسی نخونده باشه ممکن اصلا متوجه این خلأ نشه. فقط این وسط کسی که قربانی میشه نویسنده و تفکرشه دیگه، قاعدتا شخصیت پردازی کرده و اون شخصیت به نحو دیگه رو مگه مخاطب قربانی نمیشه؟ مخاطب اون بخشی از مخاطبان رو میگم که اصلا حتی ممکنه متوجه هم نشن که رابطه علت و معلولی چی شد این وسط، یه بخشیش حداقل نیست. اون بخشی که متوجه میشه که حداقل میتونه اگه دسترسی داره به نسخه بین‌المللی بره بخونه اصلش. اون بخشی که متوجه نمیشن بله اونا هم تحت ظلم قرار میگیرن. و بیش از همه به نظر من نویسنده چقدر غم انگیزه واقعا. یعنی شما اثری رو بنویسی، کلی فکر بکنی، شخصیت خلق بکنی، بعد بیا ببین اصلا تو ترجمه این تبدیل به چیز دیگری شده، یه سری از وجوهش اصلا مخفول باقی مونده. خیلی خیلی غم انگیزه این واقعا. سوالاتی دارم با پاسخهای کوتاه، ممکنه چالش برانگیزم باشه براتون. اگه قرار بود یکی از شخصیت‌های کتاب‌های فانتزی که تا الان منتشر کردید رو بیرون بکشید بیارید داخل دنیای واقعی زندگی بکنه، کیه؟ کدومه؟ تیریان بلا شک. برعکسش چی؟ اگر قرار باشه خودتون در دنیای یکی از این کتاب‌های ژانر فانتزی یا وحشت حتی یه هفته زندگی کنید، قطعاً گیم آف ترونز.
چون من فکر میکنم، حالا ببخشین یه ذره در حد فکر سعی میکنم یه دقیقه بگم، یعنی واقعا مارتین دنیای کاملی ساخته، دنیایی که به همه چیزش فکر کرده، یعنی انقدر ساختار داستانش قویه و انقدر شخصیت پردازیش قویه که به نظر من یکی از شاهکارهای ادبی دنیا، البته بعد از ارباب القاب. اگه میتونستید یه نویسنده مشهور رو به عنوان همکار تو نشرتون کنار خودتون داشته باشید، ترجیح میدادید کی باشه؟ ایرانی خارجی؟ دیگه انتخابش با شماست. سوال سختیه. ترجیح میدم ایرانی نباشه. من فکر میکنم مارک توین رو ترجیح میدادم. به ویژه داستان تام سایرش خیلی هم محبوب هست. اگر اول بذار اینجوری بپرسم، زندگیتون قابلیت این رو داره که ازش یک داستان فانتزی یا در ژانر وحشت تولید بشه؟ خیلی. عنوانش رو چی انتخاب میکردید؟ نبرد با 7 اجرا. خب در انتها ازتون میخوام یک نویسنده محبوب داخلیتون رو، ایرانی رو معرفی بکنید، یک نویسنده محبوب خارجی، و از هر کدوم یک کتاب هم معرفی بکنید، کتابی که احساس میکنید مخاطب اگر اهل کتاب خوندن هست و نخونده باید بخونه، یعنی از نظر شما جزو کتاب‌هایی است که باید حتما تو کتابخونه‌اش داشته باشه. ببینین، خب من نویسنده ایرانی واقعیتش مثلا بهتون بگم که خب کارای صادق هدایت رو خوندم، دوست داشتم. کارای صمد بهرنگی رو خوندم، ولی مثلا بهتون میگم کارای دولت آبادی رو خوندم، کارای نادر ابراهیمی رو خوندم. من اگه خود شخصیت، ببخشید شاید خیلی بهشون بر بخوره، شخصیت نادر ابراهیمی فرو نریخته بود، قطعا یکی از کتابای نادر ابراهیمی رو معرفی میکرد. یعنی مثلا شهری که بار دیگه شهری که دوست می‌داشتم، یعنی کتابی بوده که من تا حالا بهتون بگم 50 بار خونده بودم، یعنی خوندم. ولی از وقتی که اون شخصیتش رو دیدم، انگار که تمام وجوه و ارزشی که برای کتاباش قائل بودم برای من فرو ریختش. ولی مثلا بهتون بگم فکر کنم یکی از بهترین کتابایی که بتونم به دوستان به معرفی کنم بخونم دایجان ناپلونه. این یه چیزی که حتی به تاریخ الان ما هم خیلی میتونه نزدیک باشه. هی داره تکرار میشه، یعنی اصلا این دایجان ناپلئون واقعا جدا کتابیه که لازم هر کسی تو قفسه کتابخونه‌اش داشته باشه. سریالش هم که آقای ناصر تقوایی واقعا بی‌نظیر ساختش به نظر من دیگه، یعنی از بین نبرد این اثر ادبی رو با شخصیت پردازی و انتخاب هنرپیشه‌های مناسب که توش بازی کردن. هر کدومشون به نظر من تونستن حق مطلب و حداقل ادا کنن. از نویسنده‌های خارجی هم بخوام بگم، واقعا مثلا کتاب هنر خوب زندگی کردنی که توماس دوبلی به نظر من، اینی که قابل چاپه در واقع الان چاپ میشه، توصیه میکنم. ولی مهمترین چیزی که هر جوری شده هر کسی به نظر من باید بخونه، به نظر من انسان خردمنده، در واقع یوهان هراریه، که البته چاپش ممنوعه ولی بالاخره تو بازار گیر میاد و من نشر نو چاپ میکرد و بعد متوقف شد. بله توصیه میکنم هر جوری شده بخونیم. ولی یه خطر داره دیگه. خطرش اینه که آدمایی که معتقدن، آدمایی که ایمان دارن، اگه دستشون به جایی بند نباشه ممکنه سقوط کنن به ته دره. اصلا هولناکه، یعنی مفاهیمش برای کسی که تئولوژیک فکر میکنه، یعنی داستان حضورش در جهان رو از همون داستان‌های سنتی و کهن برداشت میکنه، داستان‌های مذهبی که خلقت براش تعریف میکنه، اصلا براش یک اثر هولناکی داره. یعنی اگر حاضر باشه بپذیره و واقعا بهش فکر بکنه، تأثیر عمیقی میتونه روش داشته باشه. این کتاب فوق‌العاده است. در واقع به فروپاشی شخصیتی میرسه.
چون تو سالها خودتو عادت دادی به یک چیزی تکیهگاه دادی و ذهنت کلا با اون عادت کرده و نمیتونی تجسم نمیتونه بکنی، انقدر ذهنتو دیگه فلکسی نیست که تغییر بدی و اون آدما رو به قهقرا میرسونه. توصیه‌تون به نویسندگان جوان، به نویسندگان کتاب اولی و همینطور به عزیزانی که تازه دارن وارد دنیای کتابخوانی میشن رو هم به عنوان سوال آخر خیلی دوست دارم که بشنوم. ببینیم مهمترین چیزی که برمیگرده به همون صحبت‌های خودمون تو طول این قسمت در رابطه با بخصوص این دوگانگی شخصیت، اولین چیزی که به نظر من باید به یه نویسنده در واقع توصیه میتونم بکنم اینی که باید ذهنشو از فضایی که تو ایران زندگی میکنه خارج کنه، یعنی خودشو اول خوب بشناسه، اون جاهایی که ناخودآگاه داره فریبش میده رو بفهمه و بعد بتون بشینه بنویسه. چون ما توی جامعه‌ای زندگی کردیم که چند شخصیتیه. نمیدونم سریال سورنس رو دیدین یا نه، یه نماد یک کاملی به نظر من مثل جامعه خودمونه که تو میری سر کار، تمام چیزی که تو زندگی شخصیت فراموش میکنی و وقتی از اونجا میای بیرون تمام کاری که تو محل کارت میکردی داری فراموش میکنی. ما باید این دیواری که ساخته شده و دوگانه سوز شدیم و دیواره رو اولیه به نظر من اون نویسنده برداره و با خود واقعیش روبرو بشه، بعد بشینه بنویسه، نذاره فیلترهای مختلف تو مغزش با در واقع دست به قلم بشن. فیلترها رو باید برداره، اون چیز واقعی رو باید ببینه، بعد بشینه بنویسه. شاید بگم یکی از عواملی که ما نتونستیم حداقل تو حوزه نوشتاری تو دنیا موفق باشیم، حوزه سینما موفق بودیم، چون کارگردانا تونستن با تصویر اون چیزی که نمیتونسته با کلام بیان کنه. ولی وقتی که میخوای با کلمه بیان کنی، سانسور کاملا خودشو نشون میده. و بسیار آثار مهم دنیا هم تو دوره حضور حکومت‌های توتالیتر به وجود اومدن، ولی نویسنده‌هایی بودن که تونستن در واقع روایتشون رو از اون دوران با یه شکل دیگه‌ای بیان کنن و اینو ما تو نویسنده‌های خودمون به وجود نیامده، چون با همون شخصیت اومدن نشستن نوشتن. نه، قابل تخمین و قابل تشخیصه. یه روی دیگه، البته دلم نمیخواد یه همچین توجیهی براش بیاریم، ولی یه روی دیگر سانسور به عنوان یک محدودیت ایجاد خلاقیت هم هست. این که آدم بتونه به طریقی دورش بزنه و حرفش رو بیان بکنه. درست میگید، مهمترین آثار ادبی در دوران حاکمیت حکومت‌های در حقیقت توتالیتر به نشر رسیدن، به دست مردم رسیدن و خب نویسنده اون توان رو داشته که این حصارها رو کنار بزنه. ولی خب بسیار کار دشواری است واقعا. این که شما میگید این ماسک ها رو کنار بذاریم، واقعا حکایت اون بیت مولوی است که میگه چندان که خواهی در نگر در من که نشناسی مرازی رو از آن کم دیده ای من 100 صفت چرخیدم. حکایت ما هم تو زندگی روزمره‌مون همین گونه است و مجبوریم با ماسک‌های متعددی حضور پیدا بکنیم این ور اون ور، به خاطر هم معضلاتی که ممکن از قضاوت ناشی بشه، هم معضلات فرهنگی که باهاش دست و پنجه نرم میکنیم و همه اینها صرفاً زایده حاکمیت نیست. واقعیت اینه که یه مقداری باید به خودمونم رجوع بکنیم، یه مقداری سنتمون و حکمتمون رو هم با تفکر انتقادی بهش نگاه بکنیم که شاید دستخوش تغییرش بکنیم، مسیر باز بشه برای برون رفت از این وضعیت. سپاسگزارم که دعوت بنده رو پذیرفتید به ویدیوکست فیوز. من سوالات متعددی پرسیدم، اگر مطلبی بود که میخواستید بیانش کنید و من نپرسیدم، میکروفون در اختیار شماست. نه متشکرم. من تقریبا چیزایی که دوست داشتم در واقع به دوستان گفتم. تنها چیزی که الان در واقع شاید بخوام بگم تاکید کنم، واقعا گروه
ادبی هیما واقعا گروهی که تیمیه که واقعا یعنی دور از اون فرهنگ فردگرایی، ما واقعا یه تیم جذاب و با هر کدومشون یه شخصیت ارزشمند تو تیم ما هستن و کار به نظر من بزرگی دارن انجام میدن. اونایی که تا حالا با ما آشنا نشدن بیان هیما رو پیگیری کنن. حتما لینک هاش رو هم من در دیسکریپشن در اختیار مخاطبمون قرار میدم که اگر هم با این مجموعه آشنا نیست، هم شبکه‌های اجتماعیتون رو در دیسکریپشن قرار میدم. اگه بتونید روی تصویر هم الان هک بکنید میتونید استفاده بکنید. امیدوارم با این مجموعه آشنا بشن، چون اون روندی که شما طی میکنید برای امتیازدهی به یک کتاب منجر به این میشه که اون کتابی که از اون فیلتر بیرون میاد و معرفی میشه حتما استانداردهای لازم رو داشته باشه و این فکر میکنم به آگاهی مخاطب هم بسیار کمک میکنه. من سپاسگزارم مجدد از شما که وقت گذاشتید، متشکرم از شما، شرکت کردید در این گفتگو و دعوت بنده رو پذیرفتید. امیدوارم شما هم به عنوان مخاطب ازش لذت برده باشید، دغدغه درتون ایجاد کرده باشه. به ویژه سر بزنید به مجموعه بررسی کتاب هیما، کتاب‌های خوب بخونید، لذت ببرید، از نویسندگان هم حمایت کنید. فیوز هفته آتی رو هم از دست ندید. بدرود.